فرض کنید نمیدونید چجوری به خواب رفتید، ولی وقتی چشماتون رو باز میکنید روی تخت بیمارستانید. تلاش میکنید به خودتون بیاید ببینید چه خبره. میبینید چند لوله از بدن شما خارج شده و در کنار شما به یک دستگاه وصله. سرتون رو میارید بالاتر ببینید چه خبره. میبینید اون ور دستگاه هم یک بیمار دیگه روی تخت خوابیده. غرق سوال و پر از بهتید که یک پزشک وارد اتاق میشه. بهتون میگه فردی که روی اون تخت خوابیده به یک بیماری نادر مبتلاست که از بین میلیون ها میلیون انسان روی کره زمین فقط بدن شما باهاش سازگاره. و همین دلیل بدون اجازهتون شما رو به این وضعیت دچار کردن و به اون متصل کردن توسط این دستگاه و او فعلا زنده است چون از ارگانهای شما داره استفاده میکنه و به شما متصل. بهتون نگاه میکنه و میگه ببینیم وضعیت دائمی نیست. چند وقت بیشتر طول نمیکشه. ماکسیموم ممکن چند ماه طول بکشه. بعد از چند ماه اون میتونه بدون اتصال به ارگانهای شما زنده بمونه. ولی اگر امروز این لوله ها رو از خودت جدا بکنی چند دقیقه بعد خواهد مرد. یه نگاه بهش میندازید. میبینید انسان بیگناهی هم به نظر میرسه. او جرمی مرتکب نشده. او انتخاب نکرده که بدن شما وابسته باشه. او هم در جریان نیست که الان در این موقعیته. سوال من از شما اینه: آیا باید تو این وضعیت بمونید؟ شاید بگید موندن کار اخلاقی تریه. اگه من میتونم به واسطه این موندن جان یک انسان رو نجات بدم، شاید چند ماه از زندگی من بی‌ارزه که این کار رو بکنم. ولی من سوالم رو دقیق تر میکنم: آیا باید بمونید؟ یعنی آیا دولت حق داره شما رو مجبور بکنه به ماندن؟ آیا اگه بخواد لوله ها رو جدا بکنید دولت میتونه شما رو بازداشت بکنه؟ آیا زندگی اون انسان به او این حق رو میده که بدون رضایت شما از بدن شما استفاده بکنه؟ آیا بیرون در اتاقتون پلیس باید مستقر شه؟ احتمالاً در پاسخ میگید نه. او شاید حق زندگی داشته باشه، اما حق استفاده از بدن شما رو به زور نداره. چون بگید من نکشتمش که. من اگر بخوام اینها رو از خودم جدا بکنم صرفاً فقط اجازه ندادم برای زنده ماندن از بدن من استفاده کنه. درسته؟ بسیار خوب. یکم تغییرش بدیم. در سناریوی بعدی این موجود وابسته به شما روی یک تخت مقابل شما نیست. درون بدن شماست. شما یک زنید و یک بچه رو باردارید. نمیشه اون رو به بدن دیگری منتقل کرد و اگر هیچ کس دخالت نکنه این بچه چند ماه بعد به دنیا خواهد اومد. دوباره همون سوال رو میپرسم: آیا هنوز میتونید بگید هیچ انسانی حق نداره برای زنده موندن از بدن شما استفاده کنه؟ یا اینجا چیزایی تغییر کرده؟ شاید بگید این که دیگه غریبه نیست، این بچه منه. من در شکل گیری اون نقش داشتم. حتی اگر قصد بارداری نداشتم میدونستم که رابطه جنسی میتونه همچین نتیجه‌ای رو رقم بزنه. پس شاید کسی که موجودی رو وارد موقعیت وابستگی میکنه دیگه نتونه بگه این صرفاً بدن منه و هر لحظه که خواستم میتونم این وابستگی رو پایان بدم. بسیار خوب. یه چیز دیگر هم تغییر بدیم. زن قصه‌ای که براتون تعریف کردم 12 سالشه. مردی از نزدیکانش بهش تجاوز کرده و این بارداری حاصل اون تجاوزه. یک دختر بچه 12 ساله که هنوز برای بسیاری از تصمیم‌هاش نیاز به مشورت با بزرگترهاش و حتی اجازه بزرگترهاش داره، اما دولت وارد ماجرا میشه و میگه تو باید به این بارداری ادامه بدی. بدنش تغییر میکنه، ماه‌ها یک موجود دیگر رو درون خودش حمل میکنه. شاید هر روز دوباره به واسطه حمل این موجود درون بدن خودش درگیر فلشبک های ذهنی بشه و به اون واقعه تجاوز در ذهن خودش برگرده. احتمالاً میگید نه نباید این بچه رو نگه داره. ولی سوال، اون جنین که بیگناهه، اون جنین مرتکب تجاوز نشده، اون جنین که پدرش رو انتخاب نکرده که یک متجاوز باشه. پس چرا باید به خاطر جنایت یک مرد دیگری بمیره؟ اگر جنین از لحظه آغاز انسانی صاحب حق حیاته، آیا نحوه شکلگیریش باید این ماجرا رو تغییر بده؟ جنین که همون جنینه، فقط داستان مادرش تغییر کرده.
دو حالت سخت به وجود میاد. اگر میگید که این دختر 12 ساله نباید مجبور به ادامه بارداریش باشه و میتونه این بچه رو سقط کنه، پذیرفتید که دست کم در بعضی شرایط حق انسان بر بدن خودش پیشی میگیره بر حق حیات جنین. اگر نمیپذیرید و معتقدید حتی این کودک 12 ساله هم حق سقط جنین نداره در این شرایط، باید با نتیجه باور خودتون روبرو بشید که یک پارادوکس اخلاقیه. اینکه برای نجات یک موجود بیگناه، یک جنین بیگناه درون بدن این کودک 12 ساله، یک دختر بچه 12 ساله رو مجبور میکنید آثار جنایتی که علیهش رخ داده رو ماه‌ها در بدن خودش حمل کنه و پس از اون احتمالاً سالها روبروی صورتش باهاش مواجه شه. ممکنه اگر مرد باشید تا اینجا با خودتون گفته باشید که خب این تصمیم هر چقدر که دشواره متعلق به زنه، در نهایت بدن من که نیست، بدن اوست. بله، شما باردار نمیشید، پس شاید تصمیم نهایی هم با شما نباشه. بسیار خوب، پس بذارید یه جوری تغییرش بدم که به شما هم ربط پیدا کنه. فرض کنید شما به عنوان یک مرد با همسرتون چند ساله که منتظر بچه دار شدنید. برای این بارداری برنامه ریزی کردید، تصویر سونوگرافیش رو در تلفنتون سیو کردید و گاهگداری بهش نگاه میکنید. حتی شبها در رابطه با انتخاب اسمش با هم صحبت میکنید. در ذهن شما این دیگه صرفاً یک بارداری ساده نیست. او فرزند شماست. ولی چند ماه بعد همسرتون بنا به هر دلیلی میگه نمیخواد بارداری رو ادامه بده. نه چون جونش در خطره، نه چون جنین بیماره، به این نتیجه رسیده که الان نمیخواد مادر بشه. نگرانی داره از آینده زندگیش، الان آمادگی مادر شدن رو نداره، رویاهای دیگری در سر میپرورونه. سوال اینه: آیا شما به عنوان همسرش باید حق داشته باشید جلوی تصمیمش رو بگیرید؟ اگر میگید نه چون بدن متعلق به زنه، باید نتیجه این پاسخ رو بپذیرید. ممکنه انسانی که همین الان فرزند خودتون میدونید رو از دست بدید بدون هیچ حقی برای تصمیم در رابطه با سرنوشتش. اما اگر میگید بله، من حق دارم که جلوش رو بگیرم، باید به این پرسش پاسخ بدید: آیا میل شما به پدر شدن به شما حق میده انسان دیگری رو مجبور بکنید یک موجود دیگر رو در بدن خودش تحمل بکنه؟ اگر پاسختون مثبت و حس میکنید که حق دارید، باید به این پرسش پاسخ بدید که پس اختیار زنتون بر بدنش دقیقاً از کی آغاز میشه؟ اگر پاسختون منفیه و معتقدید که هیچ حقی ندارید، باید این رو هم جواب بدید که پس پدر بودن پیش از لحظه تولد دقیقاً چه معنی داره؟ حالا چرا همسرتون نخواد؟ همین اتفاق رو تصور بکنید در حالت برعکس. زن میخواد بارداری رو ادامه بده، اما شما به عنوان همسرش از ابتدا میگید من آمادگی پدر شدن رو الان ندارم، مشکل اقتصادی دارم، کارم به من اجازه نمیده، اونقدری که نیاز هست الان نمیتونم حمایتش بکنم، بنا به هر دلیلی. شما نمیتونید اون زن رو مجبور به سقط جنین بکنید، نباید هم بتونید چون بدن اوست. ولی پس از تولد هم نمیتونید بگید من این فرزند رو نمیخواستم پس هیچ مسئولیتی ندارم. درسته؟ شاید پاسخ درستم همین باشه، ولی کماکان یک تناقض باقی است. آیا میشه انسانی که در تصمیم نهایی هیچ اختیاری نداره در برابر نتیجه هم مسئول باشه؟ هنوز تموم نشده. یه تغییر دیگه هم میدم. زنی در ماه‌های پایانی بارداری خودخواستشه. او با همسرش اسم فرزندشون رو انتخاب کردن، وسایلش رو خریدن، اتاقش رو آماده کردن، خانواده اساساً منتظر تولدشه. زن شب میره خرید. یک زورگیر برای گرفتن گوشیش متوسل به زور میشه، ضربه‌ای به اون میزنه که زن آسیب میبینه ولی زنده میمونه، اما جنینش رو از دست میده. احتمالاً تو این شرایط بیشتر ما احساس میکنیم که در این حادثه فقط به بدن زن آسیب نرسیده، نه، یک خانواده داغدار شده و فرزندش رو از دست داده. یه سوال بسیار دشوار روی میز میذارم. اگر این جنین همون جنین ناخواسته بود چی؟ اگر نامی نداشت، اگر هیچ کس منتظر تولدش نبود چی؟ آیا ماهیت اخلاقی یک جنین با خواسته شدن توسط والدینش تغییر میکنه؟
اگر میخوانش میشه یک فرزند، اگر نمیخوانش میشه فقط صرفاً یک توده سلولی؟ آیا موجودی میتونه برای یک زن فرزند باشه، برای زن دیگری فقط بخشی از بدن؟ اگر درخواست زن برای سقط جنین تعیین کننده است، این اختیار از کی شروع میشه؟ در هفته‌های ابتدایی؟ در میانه بارداری؟ تا زمانی که جنین بتونه بیرون از رحم زنده بمونه؟ از لحظه‌ای که شروع به حرکت میکنه؟ از لحظه‌ای که درد حس میکنه؟ یا دقیقاً در لحظه تولد؟ فرض کنید از لحظه شکلگیری جنین تا لحظه تولد فقط چند دقیقه فاصله است. در لحظه اول جنین تازه تشکیل شده درون رحمه و چند دقیقه بعد خیلی انتزاعیه ولی لحظه تولدشه. در این فاصله کوتاه چه اتفاق اخلاقی بزرگی رخ داده که تصمیم شما موکول میشه به اینکه او الان در چه وضعیتی قرار داره که در هفته‌های ابتدایی میشه، در هفته‌های انتهایی نمیشه. اگر تولد باید یک مرز باشه که از لحظه تولد به بعد دیگه نمیشه این کار رو کرد ولی تا قبلش میشه، چرا این مرز رو تعیین کردید؟ اگر مرزش لحظه تولد نیست، به من بگید این مرز از کی آغاز میشه؟ چند روز قبل؟ چند ماه قبل؟ از لحظه‌ای که نخستین سلول شکل میگیره؟ چون رشد جنین که شبیه به روشن شدن ناگهانی یک چراغ نیست. هیچ زنگی به صدا در نمیاد که اعلام بکنه خب از این ثانیه به بعد این موجود دیگر صرفاً یک حیات زیستی نیست بلکه یک انسان است. ولی وقتی جهان رو نگاه میکنید سر جمع، حتی در کشورهایی که حق سقط جنین به رسمیت شناخته شده، دیگه ناچاریم یک خطی بکشیم. بگیم پیش از این خط پایان دادن به بارداری ممکنه حق زن باشه، پس از اون همون عمل ممکنه گرفتن جان یک انسان و قتل تلقی بشه. و هر خطی که انتخاب میکنیم، هر لحظه‌ای رو که انتخاب میکنیم که قبل از اون ممکنه پس از اون نه، باید توضیح بدیم چرا دو سوی این خط از نظر اخلاقی اینقدر با هم متفاوتن. و باور کنید هیچ وقت دلیل کاملا قانع کننده ای نداشتیم و نخواهیم داشت. آیا حق زندگی شامل حق استفاده از یک بدن انسان دیگر هم میشه یا نمیشه؟ پدر در این تصمیم چه حقی داره اگر تمام تصمیم بر عهده زنه؟ و دولت دیگه تا کجا میتونه وارد خصوصی ترین بخش بدن و زندگی انسان بشه؟ سوال امشب این نیست که کدوم طرف انسان تره. سوال اینه وقتی حق انسان بر بدنش با حق انسانی دیگر برای زندگیش برخورد میکنه، کدومشون در چه لحظه‌ای باید عقب بکشن؟ و سوال مهمتر، چه کسی حق داره این تصمیم رو بگیره که کی باید عقب بکشه؟ به فریکشن دوم خوش اومدید. سقط جنین. احتمال داره پاسختون به پرسش‌های متعددی که چند دقیقه قبل براتون مطرح کردن دائما تغییر کرده باشه. غریبه بدون رضایت شما به شما متصل شده بود و خب مسئله کاملا روشن بود. ممکن بود شما ترجیح بدید که او رو تحمل بکنید تا او از وابستگی رها شه. ممکن بود تصمیمتون این باشه که نه، نمیخواید اجازه بدید این اتفاق بیفته. ولی وقتی همون وابستگی از تخت بیمارستان به رحم منتقل میشه، موضوع پیچیده میشه. دیگه با یه غریبه روبرو نیستید، با یه موجودی روبروید که خب ممکنه فرزند شما باشه. ولی اگر داخل رحم هم باشه، اگر داخل رحم یک دختر 12 ساله قربانی تجاوز بوده باشه، شاید دوباره پاسختون تغییر بکنه که ادامه بارداری این بار کمتر شبیه پذیرش مسئولیته و بیشتر شبیه ادامه یک اجبار به نظر میرسه. بعد مردی رو دیدید که جنین رو فرزند خودش میدونست ولی هیچ حق قانونی نداشت. اگر همسرش میخواست رو سقط بکنه نمیتونست حرفی بزنه. و با مردی مواجه شدید که این فرزند رو نمیخواست، اما چون همسرش میخواست باید با مسئولیت او کنار میومد تا آخر عمرش. و در نهایت به جنینی رسیدید که خودخواسته بود. مرگش رو از دست رفتن یک کودک نامیدید. و وقتی ناخواسته بود، شاید درباره حق پایان دادن به زندگیش میتونستید مباحثه هم بکنید. سوال اصلی این نیست که کدوم یک از پاسخاتون درست بود. سوال خطرناکتر اینه در هر مرحله دقیقاً چی تغییر کرده؟ بدن جنین، سنش، رابطه عاطفی شما با او به عنوان والدینش، یا فقط
جایگاه شما در داستان. ما دوست داریم راجع به سقط جنین هم کاملا مطلق فکر بکنیم. دلمون میخواد یک اصل روشن و کتمان ناپذیر در ذهنمون ترتیب بدیم و به همین دلیل 0 و 100 یا مخالف باشیم یا موافق. اتفاقی که معمولا در جهان این گونه مشاهدهش میکنید. یک نفر که موافقه میگه این بدن زنه، بنابراین تصمیم هم باید با زن باشه، او حق داره نخواد همچین چیز رو تحمل بکنه و میتونه سقط جنین رو انتخاب بکنه. سمت دیگه که کاملا مخالفه میگه جنین هم یک انسانه و هیچکس حق نداره جان یک انسان رو بگیره، به ویژه اگر ناتوان در حفظ جانشه. هر دو گزاره ساده است، هر دوش قاطعه و عجیب‌تر این که هر دوش هم از جهاتی اخلاقی است. ولی کافیه جزئیات رو کمی تغییر بدیم تا متعلق به هر کدوم از این دو دسته که هستید دیگه زیر بار حرفایی که میزدید نرید. ذهنتون برسه به نقطه‌ای که چیزایی که تا الان پذیرفته بودید رو هم دیگه نپذیرید. اگر معتقدید اختیار زن بر بدنش مطلقه، باید به این پرسش پاسخ بدید که تا کی؟ تا کجا؟ آیا خطی میشه براش تعیین کرد یا نه؟ اگر معتقدید که حق حیات جنین بر حق اون فرد و اون مادر تقدم داره، باید پاسخ بدید که اگر این بچه در بدن یک کودک قربانی تجاوز باشه، کماکان این حق رو حق برتری میدونید نسبت به حق او برای سقط جنین. اگر پدر هیچ حقی نداره، باید توضیح بدیم که این وسط پدر بودن پیش از تولد بچه چه معنایی داره. و اگر باید حق مخالفت با سقط جنین داشته باشه، باید توضیح بدید که چگونه یک پدر میتونه بدون مالکیت بر بدن زن او رو به ادامه بارداری وادار بکنه. بحث سقط جنین به همین دلیل انقدر خشن و پایان ناپذیره، چون معمولاً دو طرف تصور میکنن دارن درباره یک سوال واحد حرف میزنن، ولی واقعیت اینه که دست کم 2 سوال کاملا متفاوت روی میزه. سوال اول، اینکه جنین دقیقاً چیه؟ سوال اینه که از چه زمان با موجودی روبرو هستیم که نه فقط زنده است، بلکه صاحب یک حق مستقل برای ادامه حیاته. از لحظه لقاح، از لحظه تشکیل دستگاه عصبیش، از لحظه آغاز ضربان قلبش، از لحظه‌ای که امکان فهم درد رو داره، از لحظه‌ای که حرکت میکنه در شکم مادر، از لحظه شکلگیری آگاهی، از زمانی که بتونه خارج از رحم مادر هم به زندگی ادامه بده، یا نه دقیقاً از لحظه تولد. هر کدوم از این مرزها که مثال زدن در نگاه اول خب منطقی به نظر میرسن، ولی کمی عمیق‌تر که میشیم میبینیم هر کدومش مشکلات عجیب و غریبی داره. مثلا لحظه لقاح رو اگه در نظر بگیریم، خب بله یک مرز کاملا روشنه، ولی در اون لحظه واقعیت اینه که با چند سلول میکروسکوپی در تماسیم که هنوز مغز نداره، هنوز تجربه نداره، اصلا هنوز درکی از مفهوم آگاهی نداره. آگاهی عرض کردم میتونه یکی از مرزهای دیگه باشه. بله مرز معناداری هم هست، چون اخلاق رو درگیر میکنه. خب از این لحظه بعد جنین آگاهی داره، پس بعد از این ما دیگه نمیتونیم عمل سقط رو انجام بدیم، قبلش میتونیم انجام بدیم. خب باشه، ولی در رابطه با زمان پیدایش آگاهی در جنین هم تفسیر قابل اشتراکی برای همه پزشکان وجود نداره. نمونه دیگه که براتون مثال زدم قابلیت زنده ماندن اون جنین بیرون از رحمه. خب ممکنه این هم معیار جالبی باشه، یک خط مشخصی باشه، بگیم خب اگه از این نقطه به بعد میتونه خارج از رحم مادرش زنده بمونه، معنیش اینه که او دیگه زندگی داره، پس از این نقطه به قبل حق سقط داریم، از این نقطه به بعد حق سقط نداریم. ولی اینم که درش عمیق میشید میبینید که چالش‌های عظیمی داره. فرض بکنید یک فرزندی، یک بچه، یک جنینی بین 23 تا 24 22 تا 23 هفتگی از جنین مادر خارج میشه. این بچه اگر در نیویورک پا به جهان بذاره بین 22 تا 23 هفتگی با مراقبت‌های بسیار فنی پیچیده پزشکی ممکنه زنده بمونه. ولی همین بچه اگر در ترینیداد و توباگو چشم به جهان باز بکنه در 22 الی 23 هفتگی امکان نداره زنده بمونه. بنابراین می‌بینید که این هم مرز مشخصی نیست، چون به فناوری بستگی داره، به پیشرفت پزشکی بستگی داره. اساساً آیا باید حق زنده ماندن یک جنین رو به کد پستی بیمارستانی که درش متولد میشه گره بزنیم؟ تولد مرز کاملا روشن و مشخص بعدی است. یعنی
عده‌ای این مرز رو تعیین میکنن که تا قبل از لحظه تولد مادر باید بتونه سقط کنه، بعد از لحظه تولد دیگه نباید بتونه سقط کنه. ولی یه واقعیت تلخی هم این بین هست. اگر بین جنین چند دقیقه قبل از تولد، 20 دقیقه قبل از تولد، 2 ساعت قبل از تولد، 9 ماهش هم تمامه ها، 2 ساعت قبلش، با 2 ساعت بعد از تولد فاصله چندانی در آگاهی وجود نداره، اساساً فاصله زیستی چندانی اینها با هم تو این 4 ساعت پیدا نمی‌کنن، چه جهش جادویی رخ داده که بعد از تولد نمیشه و قبل از تولد میشه؟ پس هر مرزی که تعیین میکنیم تا اندازه ساخته ذهن، قانون و به ویژه اون جامعه خواهد بود. این سوال اول. ولی سوال دوم هنوز باقیه. فرض کنید سوال اول رو کاملا گذاشتیم کنار و از لحظه اول بپذیریم که جنین یک انسان کامل و صاحب حق حیات از همون لحظه اول. سوال دوم اینجا پیش میاد که آیا از این میشه نتیجه گرفت که زن باید بدن خودش رو برای زنده نگه داشتن این جنین در اختیار او قرار بده؟ آیا مجبوره به انجام این کار؟ این دو سوال با هم متفاوتن اما به اشتباه یک سوال طرح میشن. ممکنه که انسان حق زندگی داشته باشه ولی حق استفاده از بدن دیگری برای زنده موندن رو نداشته باشه. کمان که ما با اسلحه بالای سر کسی وای نمیسیم که خون اهدا بکنه، حتی اگر اهدا نکردن خونش باعث مرگ دیگری بشه. کمان که هیچ کس یک خانواده رو مجبور نمیکنه که کلیه خودشون رو به فرزندشون پیوند بزنن، حتی اگر بدون اون پیوند فرزندشون بمیره. بله ممکن از لحاظ اخلاقی این امتناع خودخواهانه یا ناپسند تفسیر بشه، ولی میان کاری که اخلاقیه و کاری که دولت شما رو مجبور میکنه به این که انجامش بدید تفاوت از زمین تا آسمان است. یک گپ بزرگ این بینه که دقیقاً مدافعان حق انتخاب زن برای سقط جنین دقیقاً از وسط همین گپ وارد میشن که ببین بین این دوتا فرقه ها، بین این که آیا این کار اخلاقی هست یا نیست، یا اینکه من مجبورم حتما این بچه رو در بدن خودم تحمل بکنم، یه فرق اساسیه. ولی مخالفین سقط جنین هم از همین گپ وارد میشن و میگن بارداری شبیه اهدای عضو به یک غریبه نیست، با هم فرق داره. در بسیاری از موارد والدین با یک رفتار آگاهانه جنین رو در وضعیتی قرار دادن که وابسته به بدن دیگری باشه. از این نگاه دیگه قطع بارداری که فقط پس گرفتن اجازه استفاده از بدن نیستش، که پایان دادن به زندگی موجودیه که خودمون در پیدایشش و چه بسا در وابستگیش به بدن مادر نقش داشتیم. ولی خب دوباره همین استدلال ما رو میبره به همون پرونده تجاوز که اگر مسئولیت از انتخاب میاد، جایی که برای اون مادر هیچ انتخابی وجود نداشته، تکلیف چیست؟ اگه اونجا سقط مجاز میشه یعنی ارزش زندگی جنین به رفتار پدر و مادرش وابسته است. پس خودش چی؟ اگه حتی اینجا هم غیر مجاز میپنداریمش، یعنی آیا حق حیات جنین اونقدر مطلقه که ما یک دختر 12 ساله قربانی تجاوز رو به ادامه این بارداری به اجبار مجبور بکنیم و تا آخر عمر زندگیش رو ببریم زیر سوال؟ اینجا اون نقطه است که وقتی زمان تصمیم گیری میرسه دیگه دو طرف این ماجرا حرفای هم رو اصلا گوش نمیدن. دیگه استدلال ها به گوش کسی نخواهد رسید، چون واقعیت اینه که داستان سقط جنین فقط داستان اخلاق نیست، داستان علم هست، داستان دین هست، باورتون نمیشه، ولی داستان سیاست هم هست و شاید بیش از همه این داستان در طول تاریخ در رابطه با این بوده که چه کسی حق داره در رابطه با بدن زن تصمیم بگیره، نه خود تصمیم. کمی از تاریخچش براتون بگم تعجب میکنید. اینطور نبوده که انسان‌ها هزاران سال در رابطه با مفهوم سقط جنین یک نظر مشترک داشته بوده باشند و فقط یهو در دوران مدرن دچار اختلاف نظر شده باشند. نه، سقط جنین و این مفهوم تقریباً به قدمت خود بارداری است. از مصر باستان تا یونان و روم شواهد متعددی بوده از داروها و گیاهان و روش‌هایی برای پایان دادن به بارداری. حالا بعضیش بی اثر بودن، بعضیش خطرناک بودن، قاعدتاً قابل تشخیصه که بعضیش هم مرگبار بودن، ولی اصل تلاش متوقف کردن یک بارداری ناخواسته اصلاً یک پدیده تازه نیست. چیزی که در طول تاریخ تغییر کرده فقط روش سقط نبوده، تعریف مردم از لحظه آغاز زندگی یک انسان بوده.
خیلی جذابه این. برای قرنها در بسیاری از سنت‌های حقوقی و فلسفی اون مرزی که در ابتدای این اپیزود براتون تفسیرش کردم، یعنی لحظه لقاح، مرز اصلی نبوده. یکی از مرزهای مهم چیزی بوده که بهش میگن کویکنینگ، یعنی لحظه‌ای که زن برای نخستین بار حرکت جنین رو در بدنش حس میکنه. قبل از اون که خب اصلا جنین قابل مشاهده نبود، به سادگی حضورش هم حتی قابل اثبات نبود، ولی وقتی حرکتش توسط مادر احساس میشد، جنین برای مادر یهو تبدیل میشد به یک موجود ملموس و برای اطرافیان هم همینطور. حتی در حقوق عرفی انگلستان برای دوره‌های طولانی پایان دادن به بارداری پیش از احساس حرکت جنین توسط مادر با بعد از اون یکسان دیده نمیشد. این نکته خیلی جذاب و مهمه، چون نشون میده که انسان‌ها همیشه برای آغاز حق حیات جنین به یه لحظه واحد فکر نکردن. گاهی لحظه لقاح معیار بوده، گاهی شکلگیری بدن معیار بوده، گاهی مثالی که براتون زدم حرکت در بدن مادر مهم بوده، گاهی از نگاه مذهبی دمیده شدن روح مهم بوده و در دوران مدرن گاهی حتی قابلیت زنده ماندن خارج از رحم مادر. ولی یهو از قرن 19 یه تغییر اساسی کرد ماجرا. دولت‌ها و پزشکان بیش از گذشته وارد موضوع شدن. در آمریکا بخش‌هایی از غرب قوانینی شکل گرفت که سقط رو در مراحل بیشتری از بارداری جرم انگاری می‌کرد. انگیزش هم یه چیز واحدی نبود. نگرانی درباره روش‌های خطرناک سقط جنین و سلامتی زنان بود، نگرانی اخلاقی در رابطه با حق حیات جنین بود، همزمان تلاش پزشکان حرفه‌ای برای گرفتن کنترل درمان از دست ماماها و درمانگرای محلی زنان هم بود، نگرانی‌های جمعیتی و سیاسی هم نقش داشتن. جوامع کم کم به این داشتن حساس می‌شدن که اوریج سنیشون بره بالا و از اینجا دیگه سقط کم کم از یک تصمیم فردی یا دیگه حد اکثر خانوادگی تبدیل شد به یک مسئله دولتی. دیگه فقط یک زن یا یک خانواده و ماما و پزشک تصمیم نمی گرفتن. یهو دولت تق تق در میزد میومد تو میگفت درود به همگیتون، در خدمتتونم، بندم هستم. بعد رسیدیم به قرن 20 که دوباره یه چرخش اساسی رخ داد. روش‌های پزشکی ایمن‌تر شدن، زنان بیشتری از تجربه سقط‌های مخفی و خطرناکشون سخن گفتن. جنبش‌های حقوقی زنان شکل گرفت، مسئله رو از پایان دادن به زندگی جنین باز تعریف کردن به حق زن بر بدن، سلامت و آینده خودش. ولی خب همین علمی که سقط رو کم کم ایمن‌تر کرد به مخالفانش هم یک ابزار عجیب غریب و تازه داد: سونوگرافی. برای مخالفین سقط جنین کم چیزی نبود، چون سونوگرافی جنین رو از یک چیز پنهانی درون بدن تبدیل میکرد به یک تصویر قابل مشاهده روی مانیتور. دیگه جنین صرفاً یک مفهوم نبود که به سادگی میشه باش هر کاری کرد. میشد شکلش رو دید، میشد حرکتش رو دید، میشد صدای ضربان قلبش رو شنید. با پیشرفت مراقبت از نوزادان نارس اصلا پرسش جدیدی شکل گرفت، اینکه اگه جنین میتونه بیرون رحم مادرش زنده بمونه، آیا کماکان ما داریم در رابطه با تصمیم زن برای بدن خودش صحبت میکنیم، یا از این نقطه دیگه با زندگی مستقل روبرویم؟ چون حتی اگر نارس هم هست بیرون از رحم مادر میشه ازش مراقبت و نگهداری کرد و او میتونه زنده بمونه. در نتیجه اون مرز قدیمی کویکنینگ، اون احساس حرکت، جای خودش رو به مرزهای تازه‌ای داد، مثل شنیدن صدای ضربان قلب و حس درد و رشد مغز و اصلا قابلیت زیست خارج از رحم. مرزهایی که همونطور که عرض کردم کماکان هنوز خودشون هم محل اختلافن. پس اینا رو گفتم که بدونید مناقشه بر سر سقط جنین یک جنگ ساده علم با دین یا زنان با مردان نیست. اینقدر سطحی نبینیمش و اساساً نمیشه باش کاملا موافق یا مخالف بود اگر نخوایم سطحی نگری بکنیم. علم فقط اطلاعات بیشتری رو در اختیار ما قرار میده، ولی به ما نمیگه با اون اطلاعات چه تصمیم اخلاقی بگیریم. و منظومه اخلاقی ما به خیلی چیزها بستگی داره. میتونه بگه قلب چه زمانی شروع به تپیدن میکنه، علم به ما این رو میگه، و میتونه به ما بگه جنین در چه شرایطی میتونه بیرون از رحم زنده بمونه، ولی نمیتونه بگه کدام یک از این لحظات باید آغاز حق کامل زندگی باشه. این تصمیم رو علم نمیگیره، این تصمیم رو انسان‌ها میگیرن با فلسفه‌شون،
با دینشون، با ترسشون، حتی گاهی با منافع سیاسیشون. به همین دلیل سقط جنین فقط یک عمل پزشکی باقی نمونده. تبدیل شده به میدان تعریف انسان. یک طرف میگه از لحظه‌ای که زندگی آغاز میشه هیچ کس حق گرفتن این حیات رو نداره. طرف دیگه میگه تا زمانی که این زندگی درون بدن فرد دیگری در جریانه، اون فرد دیگر نباید از تصمیم گیری حذف بشه. حالا باید بریم ببینیم هر دو سر این طیف چه ادعاهای قوی دارن. قوی ترین استدلال هاشون رو بررسی بکنیم و ابتدا با کسانی شروع میکنیم که سقط جنین رو نه یک انتخاب شخصی بلکه پایان دادن به زندگی یک انسان بی‌دفاع میدونن و با سقط جنین مخالفن. البته نه با فرض اینکه الزاما دشمن آزادی زنانن، بلکه با این احتمال که شاید واقعا مسئله رو از منظومه اخلاقی میبینن و از دریچه‌ای میبینن که طرف مقابل ترجیح میده بهش توجه نکنه. استدلال منطقی اول مخالفین اینه که انسان در یک لحظه ناگهانی تبدیل به انسان نمیشه. چی میگن؟ میگن رشد انسان یک فرایند کاملا پیوسته است. جنین در یک لحظه چیز غیر انسانی نیست که در چند لحظه بعد یا چند هفته بعد ناگهان به یک موجود انسانی تبدیل بشه. از زمان لقا موجودی زنده با ساختار ژنتیکی انسانی منحصر به فرد شکل گرفته که اگر مسیر طبیعی رشدش قطع نشه منجر به تولد خواهد شد در اکثر قریب به اتفاق موارد، و خب مراحل بعدی زندگی همون فرد طی خواهد شد. یعنی تبدیل به نوزاد خواهد شد، کودک میشه، نوجوان میشه و بزرگسال میشه. این زندگی 4 موجود متفاوت نیست. زندگی یک موجود در 4 مرحله متفاوته. و پرسشی که مطرح میکنن اینه که اگر نوزاد به این دلیل حق زندگی داره که یک انسان در نخستین مرحله رشده، چرا جنین فقط چون یک مرحله عقب‌تره این حق رو نداره؟ چرا باید محرومش کنیم؟ اگر میگه جنین هنوز آگاهی نداره، پرسش اینه که نوزاد هم خودآگاهی یک انسان بالغ رو نداره. اگر میگید نمیتونه مستقل زندگی کنه، خب نوزاد هم نمیتونه بدون مراقبت دیگران زنده بمونه. از نگاه مخالفان وابستگی و ناتوانی ارزش زندگی رو کاهش نمیده، بلکه اتفاقاً مسئولیت ما رو بیشتر میکنه. مثالش پرونده جنجالی لپیج هست در ایالت آلاباما که اساساً این موضوع رو از رحم مادر کشید بیرون. خیلی پرونده جالبی هم هست. چند جنین منجمد شده در یک مرکز باروری بر اثر یک حادثه از بین رفتن. حالا من خیلی وارد جزئیاتش نمیشم، ولی در IVF 1 یا 2 جنین رو منتقل میکنن، بیشتر نه، چون یهو امکان بارداری چنگ‌قلو داره. ولی خب جنین‌های دیگر رو به شکل منجمد شده فریز نگه میدارن برای تلاش‌های بعدی. اگر موفق نبود این باعث میشه که هزینه کمتر بشه و مسائل فنی متفاوتی داره. فردی وارد لابراتوار میشه و خب حین جابجا کردن گویی سرما دستش رو میسوزونه، نمیتونه تحمل کنه، رها میکنه و خب این جنین‌ها از بین میرن دیگه. خانواده ها شکایت میکنن که خب اینی که الان از بین رفت که صرفاً چند تا سلول نبود که اینا فرزندان ما بود. و دادگاه عالی آلاباما دقیقاً 2 سال پیش، سال 2024 حکم داد که قانون مرگ غیرقانونی کودک شامل جنین‌های منجمد خارج از رحم هم میشه. انتقادات فوق‌العاده جدی وارد شد به این رأی، ولی برای مخالفان سقط هم یک سوال ساده ساخت. اینکه اگه نابودی تصادفی جنینی که والدینش میخواستن اسمش میشه از دست رفتن فرزند، خب چرا نابودی عمدی همون جنین صرفاً تبدیل میشه به یک تصمیم پزشکی؟ این مرزش کجاست؟ ارزش جنین از خودش داره میاد یا از خواسته والدینش؟ استدلال دوم که استدلال اخلاقی هم هست اینه که خواسته شدن که نباید انسانیت رو تعیین بکنه. در یک بارداری خودخواسته یک جنین خواسته شده خب در تصاویر سونوگرافی فرزند نامیده میشه، براش اسم انتخاب میشه، مرگش میتونه خانواده رو وارد سوگ بکنه. ولی جنینی در همون سن و سال و در همون مرحله از رشد اگه ناخواسته باشه یهو تبدیل میشه به موجودی که تلقی میشه پایان دادن زندگیش حق والدینه.
نمونه روشن این تناقض رو شما در پرونده لیسی پیترسن میتونید ببینید. لیسی همسرش به قتلش رسوند، در زمان مرگ هم 8 ماه باردار بود. همسرش اسکات پیترسن علاوه بر قتل لیسی در دادگاه به قتل فرزند متولد نشدهشون هم محکوم شد. قانون تو اون پرونده نگفت که فقط به بدن زن آسیب رسیده، گفت قربانی دومی هم وجود داشته. حالا به باقی ماجرا نمیپردازم. مخالف در این پرونده، مخالف حق سقط، میپرسه که اگر کانر فرزندشون، فرزند 8 ماهه‌ای که اسمش رو انتخاب کرده بودن، قربانی قتل بوده، یعنی دادگاه گفته که ما با 2 تا قتل مواجهیم، قتل مادر و جنین داخل رحمش. مخالف سقط میگه اگر کانر، یعنی این بچه 8 ماهه درون شکم مادر، قربانی قتل بوده، این حق رو از کجا به دست آورده؟ از مرحله رشدش، از اینکه مادرش اون رو میخواسته به دست آورده، از اینکه فردی غیر از مادرش زندگیش رو پایان داده این حق رو به دست آورده. اگر انسانیت جنین به این بستگی داشته باشه که چه کسی و با چه اجازه ای اون رو از میان میبره، خب دیگه درباره ماهیت جنین حرف نمیزنیم که. درباره قدرت تصمیم گیری بزرگسالان در رابطه با موجودی که توان تصمیم گیری برای خودش نداره داریم حرف میزنیم. از نگاه مخالفان سقط جنین، زندگی نمیتونه در یک بارداری ارزشمند باشه، در بارداری دیگری بی ارزش باشه، فقط چون والدین احساس متفاوتی دارن. استدلال سوم مخالفین میگه حق بر بدن الزاماً حق بر کشتن که نیست. مخالفین میگن، مثال اولی که براتون زدم رو خاطرتون هست، اپیزود رو باش شروع کردیم، البته من گونه دیگرش رو گفتم، یک مثال معروف ویولون زنی داره که الان به اون نمیخوام بپردازم، که یهو بیدار میشید و به یک انسان دیگه توسط یک دستگاه وصلید. مخالفین میگن مثال انسانی که به بدن شما وصل شده، بله یک شباهت مهم با بارداری داره، توسط شما زنده است، ولی یه تفاوت اساسی رو پنهانم میکنید. در اون مثال یک انسان غریبه شما رو بدون رضایت خودتون به خودش وابسته کرده. ولی در بیشتر بارداری ها، در اکثر غریب به اتفاق بارداری ها، جنین که خب نه مهاجمه، نه خودش متجاوزه، نه آگاهانه بدن شما رو انتخاب کرده برای ادامه رشدش. اون فقط در محیطی قرار داره که طبیعتاً امکان رشدش در اون محیط مهیاست. رحم که یک عضو تصادفی نیست که یک غریبه‌ای بهش دسترسی پیدا کرده باشه. محیط طبیعی رشد فرزند شماست. با این تفسیر که خب اکثر بارداری ها، در بیشتر اکثر غریب به اتفاق بارداری ها که تجاوز رخ نمیده. از این نگاه مسئولیت والدین با مسئولیت مادر برابر یک غریبه که یکسان نیست. نوزاد نمیتونه خودش غذا تهیه کنه، جای امن نمیتونه پیدا بکنه. والدین نمیتونن بگن چون مراقبت از اون وقت ما رو، پول ما رو، خواب ما رو، نمیدونم بدن ما رو مصرف میکنه، ما هیچ مسئولیتی در قبالش نداریم. مخالفین اینجا این سوالات رو مطرح میکنن که چرا این مسئولیت باید دقیقاً تا لحظه تولد وجود نداشته باشه؟ اگر مخالف سقط هستید، یهو بلافاصله بعد از لحظه تولد خلق و ساعه و همش به وجود میاد. این چه مسئولیتی که تا قبل از اون لحظه میتونید کنار بذاریدش، بعدش نمیتونید کنار بذاریدش؟ میپذیرن که در مورد تجاوز این استدلال خیلی دشوارتر میشه، اونا که دوگمندیشی ندارن، چون زن خب هیچ انتخابی تو اون وضعیت نداشته اگر تجاوز رخ داده باشه. ولی حتی اونجا هم یک پاسخ کمابیش منطقی ولی بیرحمانه دارن، اینکه بیگناهی مادر در این اتفاق که جنین رو گناهکار نمیکنه که. بله تجاوزی رخ داده، ولی گناهش که پای جنین نیستش که. نمیشه جنایت مرد متجاوز رو با گرفتن جون موجودی پاسخ داد که هیچ نقشی در اون جنایت نداشته که. این پاسخ ممکنه بیرحمانه به نظر برسه ها، ولی خب مخالف سقط میگه جایگزین این پاسخ هم بیرحمانه است، اینکه ارزش زندگی یک انسانی رو به نحوه لقاحش وابسته کنیم. استدلال چهارم مخالفین سقط جنین اینه که تعیین مرز همیشه میغلطه به سمت حذف دل بخواه جنین. یعنی چی؟ در ابتدا عرض کردم خدمتتون که خب بالاخره یک مرزی باید کشیده بشه دیگه. از کی به بعد شما، مخالفین میگن به موافقین که شما از کی به بعد معتقدید دیگه نمیشه سقط جنین انجام داد؟
از کی به قبل میشه، چون مخالفین سقط جنین میگن از لحظه‌ای که لقاح رخ میده شما دیگه حق سقط جنین نداری دیگه، یعنی از همون لحظه ابتدایی. میگن اگر حق زندگی از لقاح از نظر شما که موافق سقط جنینی آغاز نمیشه، میشه تکلیف ما رو معلوم کنی که از کی آغاز میشه؟ از ضربان قلب، از لحظه شکلگیری مغز، از لحظه‌ای که جنین میتونه درد حس کنه، از جایی که حرکت میکنه، از زمانی که میتونه بیرون از رحم مادرش زنده بمونه که این اخیراً خیلی بهش پرداخته شده، یا دقیقاً از بدو تولد، از لحظه تولد به بعد. یعنی مثلا 5 دقیقه قبل لحظه تولد میشه، 5 دقیقه بعدش نمیشه. تکلیف ما چیه؟ چون مخالفین میگن بیشتر این مرزها آغاز یک موجود تازه نیستن، فقط مرحله‌ای تازه در رشد موجودی هستن که از قبل از لحظه لقاح شکل گرفته و داره میاد جلو. حتی این قابلیت زیست خارج از رحم که مثال زدم اخیراً خیلی بهش تکیه میکنن هم معیار ثابتی نیست. به امکانات بیمارستان و پیشرفت فناوری وابسته است. با بهتر شدن پزشکی هی زمانش میره عقب‌تر دیگه. شما زودتر میتونی حتی یک نوزاد نارس رو، یک جنین نارس رو بیرون از رحم مادر ازش مراقبت بکنی که بتونه به زندگیش ادامه بده. سوالش اینه که آیا واقعا پیشرفت دستگاه‌های پزشکی و فناوری پزشکی باید تعیین کنه که کی صاحب حق زندگی هست کی نیست؟ البته این رو هم در نظر بگیریم که اکثر قریب به اتفاق سقط‌ها در مراحل ابتدایی انجام میشن. تحقیق که می‌کردیم طبق داده‌های رسمی آمریکا در سال 2022 حدود 93% سقط‌های گزارش شده تا پایان هفته 13 انجام شدن. فقط حدود 1% از جنین‌ها بعد از هفته 21 سقط میشن. ولی خب مخالفان پاسخ میدن که این کمیاب بودن یک عمل که مسئله اخلاقیشو پاک نمی‌کنه که صورت مسئلهشو پاک بکنی. شما کماکان با یک تناقض اخلاقی الان در تماسی باید پاسخ بدی به این و یک پرونده عجیب و غریب رو روی میز باید بذاریم برای این که اصلا شگفت زدتون میکنه. پرونده کرمیت گاسنل. اصلا این لحظه‌ای که شما حق میدونی یا حق نمیدونی از اینجا به بعد یا از اونجا به قبل رو تبدیل به یک مسئله هولناک در افکار عمومی کرد. در آمریکا این گاسنل یک پزشکی بود در فیلادلفیا، کلینیک سقط جنین داشت. در سال 2013 به قتل 3 نوزادی محکوم شد که بعد اقدامات غیرقانونی دیر هنگام زنده به دنیا آمده بودن. یعنی چی؟ پزشک البته برای تجویز داروی در حقیقت غیرقانونی وارد شده بود و بعد در تحقیقات متوجه شد که فرزندانی 3 فرزند رو این سقط کرده و این فرزندان زنده بیرون اومدن و خب چون او سقط کرده دیگه زنده بیرون کشته بودش. و البته به قتل غیر عمد یک زن هم محکوم شده بود. کلینیکش عملا نماینده سقط ایمن و قانونی به حساب نمی اومد دیگه. یک مجموعه ای از جنایت ها و تخلفات و شکست های نظارتی بود. ولی جامعه رو با یک سوال دشوار روبرو کرد. اینکه چرا پایان دادن به یک زندگی چند لحظه قبل تولد ممکنه، بعد اسمش میشه سقط. چند لحظه بعد از تولد ناممکنه و اسمش میشه قتل. خط میان این دوتا کجاست دقیقاً؟ فقط محل قرار گرفتن بدن این بین مهمه. او 3 بچه رو سقط میکنه و صرفاً چون سقط کرده زنده بیرون اومده و بعد زنده کشته اینا رو. خب این چند لحظه قبل هم که قرار بود کشته باشه اینا رو، چی شد که الان زنده بودن بیرون و بعد کشتش این اسمش تغییر کرد شد قتل؟ اگر همونجا که سقط میکرد این و اینها مرده بیرون میومدن دیگه اسمش قتل نبود؟ استدلال پنجم مخالفین که یک استدلال کاملا اخلاقی هم به نظر میرسه اینه که انتخاب بر اساس ناتوانی میتونه به تبعیض منجر بشه. یعنی چی؟ فرض کنید آزمایش‌های دوران بارداری نشون بده که جنین احتمالاً با سندرم داون به دنیا خواهد اومد. موافق حق سقط جنین و حق انتخاب در این رابطه میگه خب خانواده باید بتونه تو این موقعیت درباره توان روانیش، امکانات مالیش و اساساً عملیش برای هندل کردن یه همچین وضعیتی تا سالهای دراز تصمیم گیری بکنه. ولی مخالف سقط با یه سوال اخلاقی میاد وسط میذاره رو میز که میگه ببین وقتی دلیل پایان دادن به بارداری نوع خاصی از بدن یا ذهن جنینه، پیام پنهانش این نیست که شما دارین میگی بعضی از زندگی ها ارزش کمتری دارن.
چون در بریتانیا فکر میکنم تا هفته 24 امکان سقط هست، ولی بعد از هفته 24 امکان سقط نیست مگر در یه همچین شرایطی که جنین دچار مشکلات ذهنی یا فیزیکی خیلی شدید بشه. مثال کیس هایدی کراوتر هست. یه زن بریتانیایی خودش مبتلا به سندروم داون بود. قانون سقط بریتانیا رو به چالش کشید. همین قانونی که اجازه میده در صورت در موارد ناتوانی شدید بارداری حتی پس از محدودیت زمانی معمول هم پایان داده بشه. استدلال اولش همین بود اتفاقا. استدلالش این بود که چنین قانونی یک پیام تبعیض‌آمیز در رابطه با ارزش زندگی افراد دارای معلولیت داره مخابره میکنه. که خب یعنی چی؟ چرا شما پس اجازه نمیدید؟ اگه از هفته 24 به بعد اجازه سقط جنین نمیدید، چرا هر کی سندروم داون داره رو اجازه میدید؟ پس یعنی این آدم‌ها اگر به دنیا بیان زندگیشون ارزش کمتری داره، چون خودش درگیر این مسئله بود دیگه. دادگاه تجدید نظر سال 2022 4 سال پیش شکایتش رو رد کرد. ولی این پرسش اخلاقی روی میز باقی موند که اگر سقط جنین سالم در مرحله ممنوعه ولی سقط جنین دارای سندروم داون در همون مرحله مجازه، قانون میان دو نوع زندگی ارزش متفاوتی قائل نشده. کمیته حقوق افراد دارای معلولیت سازمان ملل هم درباره همین نگرانی هشدار داده. فراموش نکنیم مخالفان حق سقط نمیگن مراقبت از کودک دارای معلولیت راحته ها، همچین ادعایی رو ندارن. میگن پاسخ جامعه به دشوار بودن یک زندگی نباید حذف انسانی باشه که قرار اون زندگی رو تجربه کنه. دست خودش که نبوده. و بعد سوال سختری باز میذارن روی میز، اینکه اگر فقر و نبود حمایت اجتماعی خانواده رو به سمت سقط داره سوق میده، مشکل واقعا وجود اون کودکه؟ یا جامعه‌ای که خانواده رو با همه این مسئولیت‌ها برای حمایت از این کودک تنها میذاره؟ استدلال ششم و آخر مخالفین سقط جنین اینه که امکان وجود آینده خودش دارای ارزش اخلاقی است. یعنی چی؟ میگن جنین امروز شاید خاطره نداره، شخصیت نداره، آرزو نداره، آگاهی نداره، ولی اگر زندگیش ادامه پیدا بکنه میتونه همه اینها رو داشته باشه. میتونه کودکی کنه، میتونه دوست بداره، میتونه دوست داشته بشه، میتونه انتخاب بکنه، حتی میتونه برای دیگران به یک انسان جایگزین ناپذیر تبدیل بشه. و مثالی که میارن که بسیاری ممکنه علاقه به سقط جنین داشته میبوده باشن ولی نکردن این کار رو و الان لحظه‌ای نمیتونن از فرزندشون جدا بشن و تبدیل به یک عضو جایگزین ناپذیر شده. مخالفان سقط جنین میگن مرگ فقط گرفتن داشته‌های فعلی انسان نیست، گرفتن تمام آینده است که در سالهای دوردست میتونه داشته باشه. شما اونها رو هم داری ازش دریغ میکنی. جنین به این دلیل ارزشمند نیستش که امروز میتونه مانند یک بزرگسال فکر بکنه. خب بله امروز نمیتونه. به این دلیل ارزشمنده که همون موجودیه که در ادامه زندگی میتونه روزی مثل یک بزرگسال فکر بکنه و آرزو داشته باشه. و خب منتقدان هم اینجا وارد میشن، میگه خب اگه اینجوری بخوای نگاه بکنی، خب اسپرم و تخمک هر کدوم جدا جدا به دلیل امکان ساختن آینده هم همین جایگاهو دارن. و مخالفین سقط جنین میگن خیر، اسپرم و تخمک هر کدوم یک موجود انسانی در مسیر رشد نیستن، ولی پس از فرایند لقاح رشد یک ارگانیسم جدید آغاز شده. این استدلال در فلسفه اخلاق نامش هست استدلال آینده و ممکن از نظر شما خب از بقیه مهمتر نباشه، ولی از لحاظ فلسفی جدیترین استدلال ضد سقط از سمت مخالفینه. پس اگر بخوام تمام استدلال‌های مخالفین رو جمع بندی بکنم، در این جمع میشه که جنین یک شیء در بدن زن نیست، انسانی است در مرحله نخست زندگی. وابسته بودنش، کوچیک بودنش، ناتوان بودنش، حتی ناخواسته بودنش یا نداشتن آگاهی کاملش در هیچ مرحله دیگری از زندگی حق کشتن به کسی نمیده. پس چرا باید پیش از تولد این حق رو ایجاد بکنه؟ بر چه اساس و چه معیاری این رو میگید؟ معتقدن که آزادی انتخاب مهمه. بله، رنج مادر واقعی است. بارداری میتونه زندگی و آینده یک انسان رو تغییر بده واقعا، ولی هیچ آزادی هم مطلق نیست.
به ویژه وقتی نتیجهش پایان دادن به زندگی یک انسان دیگر باشه که تلاش میکنید کماکان انسان صاحب حیات تعریفش نکنید. از نگاهشون مسئله اصلی این نیست که زن اختیار بدنش رو داره یا نه. مسئلهشون اینه که آیا جنین فقط بخشی از بدن اوست یا انسانی است که موقتاً در محل زندگیش که الان رحم مادرش داره زندگی میکنه و یک زیست مجزا داره. اگه انسان باشه که دیگه فقط با یک بدن روبرو نیستیم، با 2 تا زندگی روبرویم. یکی قدرتمنده، یکی صاحب صداست و قادر به تصمیم گیریه و دیگری کاملا وابسته است درون شکم اون مادر، بی صداست و ناتوان از دفاع خودشه. اما اگه این استدلال ها اینقدر عمیق، اینقدر قدرتمند و اصلا مهمتر اینقدر اخلاقیان، خب پس کماکان چرا بسیاری از انسان ها، پزشکان، بسیار از فیلسوفان و حتی زنانی که خودشون بارداری رو تجربه کردن همچنان میگن که اجبار به ادامه بارداری میتونه یکی از عمیق‌ترین اشکال خشونت باشه؟ چون اونها هم استدلال‌های قابل توجهی دارن که باید به همین جدیت بهشون توجه کرد. استدلال اول موافقین حق سقط جنین اینه که حق زندگی حق استفاده از بدن دیگری نیست. چرا این دوتا رو با هم قاطی میکنین؟ بنیادی ترین استدلال موافقان هم هست که اصلا از انسان بودن جنین یا نبودنش آغاز نمیشه. یعنی اون مرزه که مخالفین میگن خب این مرزه شما کجا میکشی؟ از کی به بعد میشه؟ از کی به قبل نمیشه؟ موافقین میگن که اصلا سخت‌ترین شرایط شما رو ما میپذیریم. یعنی میپذیریم جنین از همون مراحل ابتدایی یک انسان کامل و صاحب حق زندگی است. پرسش این نیست. پرسش اینه که با پذیرفتن این فرض و این مقدمه آیا نتیجه این میشه که این جنین حق داره برای زنده موندن از بدن کس دیگری استفاده کنه حتی وقتی اون کس دیگر یعنی مادر رضایت نداره از این پروسه؟ مگر شما اجبار میکنید که کسی اهدای خون بکنه؟ مگر شما حتی پیوند عضو رو برای نجات فرزند اجبار میکنید؟ چی میشه که سر این موضوع اجبار میشه برای مادر؟ نمونه‌ای که روی میز میذارن پرونده مکفال هست علیه شیمپ در سال 1978. پرونده دردناکی هم هست. نمونه واضح این تعارضه. رابرت مکفال یه بیماری کشنده‌ای داشت. بیماری کشنده مغز و استخوان بود و خب پسرعموش دیوید شیمپ تنها اهدا کننده سازگار شناخته شده بود که میتونست برای پیوند مغز و استخوان به رابرت مکفال کمک بکنه که او زنده بمونه، ولی حاضر به فرآیند اهدا نمیشه. رابرت مکفال میره دادگاه، از دست شیمپ شکایت میکنه که خب من میمیرم این اگه من پیوند مغز و استخوان نده. قاضی به رابرت گفت تصمیم پسرعموت دیوید ممکن از نظر اخلاقی خودخواهانه و ناپسند باشه، غیر قابل دفاع باشه، ولی درخواست اجبار پیوند مغز و استخوان توسط دیوید رو رد کرد. رابرت چند هفته بعد مرد. استدلال دادگاه این بود که اگر دولت بتونه برای نجات یک انسان بدن یک انسان دیگر رو برخلاف رضایتش تصرف بکنه، یک اصلی ساخته که هیچ مرز روشنی نداره. موافق حق سقط جنین اینجا این سوال رو مطرح میکنه که اگه قانون نمیتونه انسانی رو به یک عمل پزشکی محدود مجبور بکنه مثل پیوند مغز و استخوان برای نجات یک انسان دیگه، خب چطور میتونه زنی رو به ماه‌ها بارداری، تغییرات جسمی، خطرهای پزشکی، در نهایت فرآیند زایمان مجبور بکنه؟ مخالفین در یکی از استدلال‌ها پاسخی که میدن اینه که خب بابا این با اهدای عضو فرق داره، جنین که غریبه نیست، والدین در شکل گیریش نقش داشتن. ولی موافقان هم میگن رضایت به رابطه جنسی که الزاماً رضایت دائمی و برگشت ناپذیر برای ادامه بارداری نیستش که. راننده هم میدونه ممکنه تصادف بکنه، ولی با نشستن پشت فرمون حق درمان جراحتش رو که از دست نمیده که. رابطه جنسی بله ممکنه مسئولیت اخلاقی ایجاد بکنه، ولی هنوز هم شما باید توضیح بدید که چرا این مسئولیت باید به دولت اجازه بده که بدن انسان رو ماها برخلاف خواست خودش در اختیار بگیره و او رو مجبور به انجام کاری بکنه. استدلال دوم موافقین حق سقط جنین اینه که بارداری صرفاً یک موقعیت ناراحت کننده موقت نیست.
یعنی چی؟ در بسیاری از بحث‌ها به ویژه بارداری‌های ناخواسته یه طوری توصیف میشن که گویی زن باید چند ماه سختی رو تحمل بکنه و بعد هم اگر اون بچه رو نخواست به ویژه در غرب خب بسپره به فرزندخواندگی. فرزندخواندگی میتونه جایگزین مادری باشه، ولی موافقین حق سقط میگن نمیتونه جایگزین بارداری باشه. بارداری که یک وضعیت خنثی نیستش که بدن رو تغییر میده، میتونه بیماری‌های قبلی رو، بیماری‌های زمینه‌ای رو تشدید بکنه، میتونه به خونریزی، عفونت، آسیب اندام‌ها یا حتی ناتوانی دائمی یا مرگ منجر بشه. یعنی این گونه بهش نمیشه نگاه کرد که یک مادر 9 ماه یکی رو تحمل میکنه حتی اگر ناخواسته است بعداً به فرزندخواندگی میسپره. خب دوران بارداری که یک دوران موقت نیست، ممکنه بحران‌هایی داشته باشه که غیر قابل تصور باشه و خطرهاش هم همیشه از قبل قابل پیش بینی نیست. در بارداری وضعیتی که الان نرمال سنجیده میشه میتونه چند دقیقه بعد یا چند ساعت بعد به بحرانی تبدیل بشه که جان مادر رو بگیره. نمونهش پرونده آماندا زوروفسکی. آماندا در هفته 18 بارداریش در تگزاس خب خیلی زودتر از موعد کیسه آبش پاره میشه و خب در این موقعیت خطر عفونت شدید ایجاد میشه برای مادر. به گفته خودش پزشکا به دلیل وجود فعالیت قلبی و به ویژه ترس وحشتناک از قوانین سختگیرانه تگزاس در رابطه با مسئله سقط جنین بلافاصله بارداری رو پایان ندادن که این بلافاصله پایان ندادن بارداری و الغا نکردن زایمان با دارو ممکنه به مرگ مادر منجر بشه که تا اون مرحله هم نزدیک میشه. چند روز بعد آماندا عفونت شدید میگیره، سپسیس میگیره، در بخش مراقبت‌های ویژه بستری میشه. حالا دادگاه عالی تگزاس بعداً این رو تصریح کرد که قانون پزشک رو مجبور به انتظار نمی‌کرد توی این موقعیت و خب انتظار دردناک آماندا و آسیب دائمی که بدنش وارد شده بود رو هم به رسمیت شناخت. ولی خب موافقین حق سقط جنین اینجا وارد میشن و میگن نکته فقط متن قانون که نیست. مسئله اینه که وقتی پزشک در صورت اشتباه با یه مجازات سنگین روبرو میشه، مجوزش رو از دست میده یا دچار تعقیب کیفری میشه، مهمه اینا ممکنه به جای اقدام درست در نخستین لحظه خطر از ترس قانون منتظر بمونه تا مادر به اندازه کافی به مرگ نزدیک بشه. پزشکی که با مرزهای قطعی کار نمیکنه که وقتی سیاستمدار میگه فقط در صورت خطر جانی میتونید عمل سقط رو انجام بدید، پزشک این وسط سوال براش پیش میاد که خب باشه خطر جانی قبول، ولی این خطر جانی چقدر باید نزدیک باشه؟ یعنی احتمال مرگ چند درصد احتمال مرگ؟ یعنی باید صبر کنیم یه اندامی آسیب ببینه تا بعد بتونیم به شما ثابت بکنیم خطر مرگ نزدیک بوده یا نه؟ از نگاه موافقین حق سقط جنین تصمیم پزشکی نباید در دادگاه و پس از وقوع فاجعه گرفته بشه. خب باید پیش از فاجعه میان بیمار و پزشکش گرفته بشه، نه در دادگاه توسط دولت، چون تا به اون نقطه برسیم ممکنه مادر بمیره. استدلال سوم موافقین حق سقط جنین در رابطه با تجاوزه. اینکه اجبار پس از تجاوز ادامه سلطه بر بدن قربانی است. چون همونطور که عرض کردم در کیس تجاوز هم مخالفین معتقدن بارداری باید ادامه پیدا بکنه. مخالفین سقط جنین چی میگن؟ مخالفین سقط جنین میگن خب جنین که مرتکب تجاوز نشده که نباید مجازات جنایت پدرش رو تحمل بکنه که این اخلاقی نیست. موافقین حق سقط جنین اینجا پاسخ میدن که ببین این حرف مهمه، این حرف درسته از لحاظ اخلاقی، ولی یه ور ماجرا رو مثل که بیان نمی‌کنی یا همه مسئله رو نمی‌بینه حرف شما. بله جنین نباید مجازات جنایت پدرش رو تحمل بکنه، ولی ادامه بارداری هم مجازات مرد متجاوز نیستا. این پیامدش مستقیما بر بدن قربانی تجاوز داره تحمیل میشه. قربانی ممکنه با هر معاینه، هر حرکت جنین، هر تغییر بدن دوباره ذهنش برگرده به خشونتی که تجربه کرده، حتی اگر بعد از اون بخواد اون فرزند رو به فرزندخواندگی بسپره. ولی مگه با جنبش این موجود در بدن خودش میتونه به این سادگی مواجه بشه؟ دچار فلش بک های عمیق ذهنی خواهد شد. اینجا دولت فقط از کشتن جنین جلوگیری نمیکنه، به قربانی میگه جنایتی که اختیار بدنت رو از تو گرفته
الان یه پیامدی ساخته که باز هم در اختیار بدنت نخواهد بود و من تو رو محدود خواهم کرد. نمونش پرونده پی و اس علیه لهستان. یه دختر 14 ساله‌ای در اثر تجاوز باردار شده بود. طبق قانون لهستان حق دسترسی به سقط رو داشت. با این حال خودش و مادرش به خاطر تأخیر و فشار و افشای اطلاعات شخصیشون و سرباز زدن بیمارستان‌ها از سقط جنین و موانع متعدد پزشکی و اداری موفق نمی‌شدن. با همچین شرایطی روبرو شده بودن و مجبور شدن برن یک شهر دیگه و این کار رو انجام بدن. دادگاه اروپایی حقوق بشر اعلام کرد که لهستان در فراهم کردن دسترسی به موقع به یک سقط قانونی شکست خورده و حقوق این دختر نقض شده. اینجا یک سوال اساسی و اخلاقی سنگین روبروی مخالفان سقط جنین این دفعه قرار میگیره. این که اگر قانون حتی برای قربانی تجاوز هم استثناء قائل نشه که بدن اون دختری که بهش تجاوز شده رو کرده مخزن الاسرار حفظ پیامدهای جنایت که، ولی اگر هم استثناء برای این قائل بشه، این سوال اخلاقی عمیقی است. رو به مخالفین موافقین میگن خب یا استثناء قائل نمیشید که میگید تجاوز هم اگر شد اون بارداری باید ادامه پیدا بکنه، یا استثناء قائل میشید میگید در صورت تجاوز میشه که سقط انجام بشه. اگر قانون حتی استثناء قائل بشه، پذیرفته که حق حیات جنین یک حق مطلق نیست و در بعضی شرایط اختیار و رنج مادر میتونه بهش غلبه بکنه. خب اگه اینو میپذیرید، اون وقت چرا زنی که به دلایل دیگری نمیتونه باردار رو ادامه بده باید اختیارش رو به دولت واگذار کنه؟ یعنی حتما باید بهش تجاوز بشه که این رو بپذیرید؟ استدلال چهارم برای موافقین داشتن حق سقط: انتخاب میان مرگ و زندگی نیست، انتخاب شیوه مرگ. یه مقداری تلخه ولی باید توضیحش داد. بعضی از بارداری ها خودخواستن، والدین انتظار کشیدن، نام بچهشون رو انتخاب کردن، برای آیندهش تصوراتی دارن، گمان زنی میکنن، ولی آزمایش ها نشون میده که ممکنه جنین دچار یک ناهنجاری کشنده باشه، یا در رحم میمیره یا پس از تولد در مدت کوتاهی خواهد مرد. اینجا دیگه دعوای بین نجات کودک یا راحتی مادر نیست. در هر دو صورت، چه این بچه به دنیا بیاد چه به دنیا نیاد، آینده‌ای نداره، ادامه زندگی نخواهد داشت. سوال اینه که خب یک مرگ رخ خواهد داد. چه کسی باید در رابطه با شیوه این مرگ تصمیم گیری بکنه؟ در رابطه با مواجهه با نوع این مرگ تصمیم گیری بکنه؟ آیا زن باید ماها بارداری رو ادامه بده در صورتی که میدونه حتما به مرگ ختم میشه، یا داخل رحمش یا بیرونش؟ یعنی ماها این زحمت رو بکشه، ماها این مسئله رو تحمل بکنه، حتی ممکنه به مرگ خودش منجر بشه، مخاطراتش رو تحمل بکنه، در صورتی که میدونه در انتها یا این جنین داخل رحم خواهد مرد یا وقتی که متولد شد بیرون از رحم خواهد مرد؟ آیا هر روز باید به اطرافیانش پاسخ بده که بچه‌ش کی قراره به دنیا بیاد، بچه‌ای که میدونه در انتها خواهد مرد؟ فشار سهمگینی داره. پرونده آماندا ملت علیه ایرلند همچین وضعیتی داشت. جنینش یک ناهنجاری کشنده داشت و قوانین اون زمان ایرلند اجازه پایان بارداری رو بهش نمیداد. مجبور شد برای دریافت خدمات پزشکی و سقط جنین راهی انگلستان بشه که خب بعداً کمیته حقوق بشر سازمان ملل سال فکر می‌کنم 2015 یا 2016 بود، دیشب داشتم مطالعهش می‌کردم الان خاطرم نیست، اعلام کرد که ایرلند با تحمیل این وضعیت به آماندا حقوقش رو در برابر رفتار بیرحمانه و تحقیرآمیز نقض کرده. این فشار سهمگینی میاره به اون آدم. برای موافقان حق انتخاب این پرونده نشون میده که خب ممنوعیت سقط همیشه قرار نیست یک زندگی رو نجات بده. یه وقتهایی فقط تبدیل میشه به این که دولت رو وارد شخصی ترین فاز سوگ انسانی میکنه و یک شیوه خاص رنج کشیدن رو به اون خانواده تحمیل میکنه. تو باید وایسی تا این بمیره و بعد پایانش بدی، در صورتی که خب میدونی میمیره. این ممکنه رنج رو چند برابر بکنه، مخاطرات بیشتری رو هم تحمیل بکنه به اون مادر. خانواده دیگه ممکنه اصلا تحمل ادامه این فرایند رو نداشته باشه تو این موقعیت. هیچ کدوم الزاما بیرحم نیستن،
فقط برای مواجهه با یک فاجعه واحد ظرفیت‌ها و انتخاب‌های متفاوتی دارن. یه نفر ممکنه واقعا تحمل نکنه دانستن این که این جنین خواهد مرد و ادامه بارداری رو. استدلال پنجم موافقین حق سخت فلسفی نیست، کاملا عملیه و نتایجش هولناکه. استدلال میگه ممنوعیت سخت نیاز به سخت جنین رو از بین نمیبره. همونطور که عرض کردم اصلا فلسفی نیست، کاملا عملی. اصلا بعد فلسفیش رو میذاره کنار. موافق سخت جنین به مخالف سخت جنین میگه حتی اگر بپذیریم که سخت جنین از نظر اخلاقی نادرسته، یعنی حرف تو رو بپذیریم، با هم تشریف بیارید بریم در جهان واقع ببینیم اونجایی که سخت جنین غیر قانونیه چه اتفاقی رخ میده. آیا زنان دیگه سخت نمی کنن؟ یا فقط پنهانی‌تر، پر ریسک‌تر، دیرتر، خطرناکتر و مرگبارتر سخت میکنن؟ شواهدش روبرومه. سازمان جهانی بهداشت میگه شواهد نشون نمیده که محدودیت‌های قانونی تعداد سخت‌ها رو کاهش داده باشه. ولی به شدت بر ایمن یا ناایمن بودن آنها مؤثر بوده. سهم سخت‌های ناایمن در کشورهای با قوانین بسیار محدود کننده به مراتب بیشتره. مثال دوران از هر جهت کثافت رومانی چاوشسکو، این مشهورترین نمونه تاریخیش. سال 1966 رومانی چاوشسکو حکومت با هدف افزایش جمعیت سقط و دسترسی به وسایل پیشگیری رو به شدت محدود کرد. تولدها بله در ابتدا افزایش یافت، ولی زنان کماکان به روش‌های غیرقانونی و خطرناک متوسل می‌شدند برای سقط جنین و نتیجهش میگم هولناکه، واقعا 4 ستون بدن آدم رو میلرزونه. تا سال 1989 رومانی بالاترین میزان مرگ و میر مادران در اروپا رو داشت، صرفاً به خاطر همین قانون. چرا گفتم 1989؟ چون میخوام ترسناکترش کنم. پس از سقوط حکومت چاوشسکو و قانونی شدن دوباره سقط جنین و پیشگیری بارداری، مرگ و میر مادران در عرض 1 سال نصف شد. قانون میتونه کلینیک رو تعطیل کنه، ولی نمیتونه بارداری ناخواسته رو، نمیتونه فقر رو، نمیتونه خشونت خانگی رو، نمیتونه تجاوز رو، نمیتونه شکست روش‌های پیشگیری رو از بین ببره. که وقتی سقط ممنوع میشه همه زنان به یک اندازه آسیب نمیبینن. زنی که پول داره به یک کشور دیگه‌ای سفر میکنه، به یک ایالت دیگری که این کار قانونیه سفر میکنه، ولی زنی که فقیره، مهاجر، مدارک اقامتی نداره، نمیتونه از محل کارش مرخصی بگیره، انتخاباش خیلی محدودتر خواهند بود و خطرناکتر. از این نگاه ممنوعیت اغلب سقط رو از بین نمیبره، فقط تعیین میکنه چه کسی میتونه اون رو ایمن انجام بده، چه کسی برای همون تصمیم زندگی خودش رو به خطر بندازه. استدلال ششم موافقین حق سقط جنین میگه اجبار به ادامه بارداری نه یک بلکه مسیر چند زندگی رو تغییر میده. یعنی چی؟ پس معمولاً در لحظه تولد متوقف میشه دیگه، چون داریم راجع به سقط جنین صحبت میکنیم. راجع به جنین نیست که دیگه متولد شد دیگه. غالباً اینجا متوقف میشه، کسی به بعدش توجه نمیکنه. ولی بعد از تولد چه اتفاقاتی میفته؟ چه کسی از اون کودک مراقبت میکنه؟ کی هزینه درمانش، مسکنش، آموزشش رو میده؟ اگه اون زن فرزند دیگه‌ای داشته باشه چه تغییری در مسیر زندگی اون فرزند دیگر به وجود میاد؟ اگر در رابطه خشونت آمیزی باشه آیا بارداریش اون رو بیشتر به همون رابطه‌ای که درش خشونت تحمل میکنه وابسته نمیکنه؟ چند 10 بار این گزاره رو ممکن از نسل‌های قبلی خودمون شنیده باشید که یک زن به شما بگه من در این زندگی موندم چون بچه داشتم، چون باردار بودم. در رابطه‌ای که خشونت فیزیکی تحمل میکرده، ولی بیان میکرد اگر بچه نداشتم جدا میشدم، به خاطر این بچه موندم. مطالعه ترنوی توی آمریکا زنانی که به واسطه
عبور از محدودیت زمانی که تا یک مقطعی میتونن سقط بکنن نتونستن سقط کنن رو مقایسه کرد با زنانی که تونستن این خدمات رو دریافت کنن و سقط جنین انجام بدن. نتایج چیزای عجیبی رو نشون میداد. نتایج نشون میداد که زنان محروم از سقط در سالهای بعد بیشتر با ناامنی اقتصادی و بدهی و دشواری در تأمین نیازهای اساسیشون روبرو میشدن. بله، این پژوهش مثل خیلی از مطالعات اجتماعی محدودیت‌هایی داشته، منتقدانی رو هم داره، ولی خب یه واقعیت رو وارد بحث میکنه. اینکه ادامه اجباری بارداری فقط باعث نمیشه یک جنین زنده بمونه. ممکنه زندگی مادر رو تغییر بده، زندگی فرزندان قبلی رو تغییر بده، ساختار اقتصادی خانواده رو تغییر بده. بله، مخالفان به درستی این بین میپرسن که آیا فقر میتونه مجوز پایان دادن به زندگی یک انسان باشه؟ موافقان هم اینجا استدلال میکنن که بله، خب فقر به خودی خود پاسخ اخلاقی نیست، ولی خیلی آسونه که جامعه زن رو مجبور به تولد بکنه، بعد تمام هزینه‌های این تصمیم رو هم به خود او بسپره. یعنی اول مجبورش کنه که این کار رو بکنه، بعد با هزینه‌هاش تنهاش بذاره. اگه جامعه میگه هر بارداری باید حتما ادامه پیدا بکنه، باید مسئولیت واقعی نتایجش رو هم بپذیره. مراقبت پزشکی میخواد، مسکن میخواد، امنیت غذایی میخواد، مرخصی زایمان میخواد، حمایت از کودک دارای معلولیت میخواد، محافظت از زن در برابر خشونت رو میخواد. آیا همه اینها رو ارائه میده اون جامعه؟ وگرنه دفاع از زندگی از نظر یک مخالف سقط جنین دیگه در لحظه تولد جنین دیگه انتها پیدا میکنه، دیگه تموم میشه. کودک رو با همون زندگی که قانون نجات داده رها میکنه. استدلال هفتم موافقین سقط جنین اتفاقا فلسفی است. میگه قانونی بودن یک انتخاب به معنای اخلاقی دونستن همه اشکالش نیست. یعنی چی؟ ممکنه این شخص واقعا هرگز نخواد که سقط بکنه. ممکنه سقط رو در مراحل دیرتر خود اون فرد هم جز در یک شرایط خیلی خاص اخلاقا نادرست بدونه، آرزو داشته باشه که بتونه بارداریش رو ادامه بده، ولی خب بنا به دلایلی نمیشه. بنا به هر دلیلی، اینجا الان دلایلش رو نمیخوام موشکافی بکنم. ولی ممکنه همین زن هم کماکان معتقد باشه اگر تصمیم نهایی رو با توجه به اینکه خودش هم دوست نداره مجبور شد بگیره، نباید با قاضی و پلیس و سیاستمدار این تصمیم رو بگیره. ما خیلی از انتخاب هایی که میکنیم از نظر اخلاقی تایید نمیکنیم، ولی برای انجامشون که مجازات کیفری تعیین نمیکنیم، چون قانون کیفری صرفا برای بیان ارزش های اخلاقی نیست. ابزاریه که میتونه انسان رو بازداشت بکنه، پزشک رو مجوزش رو بگیره بکنه تو زندان، خانواده رو وادار بکنه که خصوصی ترین تصمیم های زندگیش رو وسط دادگاه بگیره. موافق حق انتخاب میگه تو موضوعی که درباره آغاز شخصیت انسانیه، درباره وزن اخلاقی مفهوم جنینه و حدود اختیار بر بدنه که هیچ توافق مشترک عمومی وجود نداره، دولت نباید بیاد سختگیرانه ترین پاسخ یک گروه رو بر بدن همه تحمیل بکنه. که حق انتخاب به این معنا نیست که همه باید انتخاب‌های یکسان داشته باشن. به این معناست که اتفاقاً پیچیدگی این تصمیم بیشتر از اونه که بشه اون رو با یک ممنوعیت واحد برای همه زنان اجرا و تجویز کرد. بنابراین اگر بخوایم استدلال‌های موافقین رو هم جمع‌بندی بکنیم، شاید چیزی شبیه به این شکل بشه که حتی اگر جنین ارزشمند باشه، ارزش این جنین اون زن رو به یک ظرف بی اختیار برای این مظروف تبدیل نخواهد کرد. حتی اگر ادامه بارداری از نظر اخلاقی انتخاب بهتری باشه، اخلاقی بودن یک عمل به تنهایی به دولت حق نمیده که انسان رو به انجامش مجبور بکنه. بارداری فقط تولید یک زندگی تازه نیست، این یک تفسیرشه. استفاده عمیق، طولانی و گهگاهی خطرناک از بدن انسانی است که خودش زندگی، آینده، روابط و حقوق مستقلی داره که ممکنه به واسطه بارداری همش رو یک جا از دست بده. مسئله این نیست که آیا جنین هیچ حقی دارد یا ندارد. مسئله اینه که آیا حق احتمالی جنین باید همیشه و در همه شرایط بر حق قطعی انسانی که بدنش بارداره غلبه بکنه؟ بنابراین دو تا پرونده دشوار روی میز داریم. یه طرف میگه اگر جنین انسانه،
آزادی هیچ کس نمیتونه شامل حق پایان دادن به زندگی او باشه. و سمت دیگه میگه اگر جنین از لحظه ابتدایی هم انسان باشه، حق زندگیش نمیتونه شامل مالکیت بدن یک انسان دیگه باشه. و اینجا دیگه فهرست کردن استدلال ها کافی نیست، چون کار رو کردیم. باید بریم سراغ فریکشن زون. در فریکشن زون نمیتونید پشت پاسخهای آماده پنهان بشید. قاعدتاً هر دو اصل وقتی جداگانه بیان می‌شدن استدلال‌های خیلی قدرتمندی داشتن. ولی ارزش یک باور در موقعیت‌های ساده مشخص نمیشه. ارزشش جای مشخص میشه که حفظ اون باور شما رو مجبور بکنه نتیجه‌ای رو بپذیرید که ازش متنفرید. در قالب چند پرونده فریکشن زون رو شکل میدیم. پرونده اول، ساویتا هالاپاناوار، سال 2012. در هفته 17 با علائم یک سقط اجتناب ناپذیر در بیمارستانی در ایرلند بستری میشه. کیسای آب پاره شده بوده، بارداری دیگه امکان ادامه نداشته، ولی فعالیت قلبی جنین هنوز وجود داشته. درخواست میکنه که بارداری پایان داده بشه، نمیشه. در روزهای بعد دچار عفونت سپسیس میشه و میمیره. بررسی‌های رسمی از شکست در تشخیص و مدیریت عفونت گفتن، ولی پرونده همزمان نشون داد که ابهام حقوقی و ترس از پایان دادن به بارداری چطور میتونه تصمیم پزشکی رو تحت تاثیر قرار بده. اگر مخالف سقط جنین هستید، این پرونده رو از اصل خودتون عبور بدید. جنین بیگناه بود، فعالیت قلبی داشت، ولی امکان نجاتش وجود نداشت. به این پرسش باید پاسخ بدید. پزشکان تا چه زمانی باید منتظر میموندن؟ تا توقف فعالیت قلبیش؟ تا آغاز عفونت مادرش؟ تا زمانی که خطر اونقدر شدید بشه که دیگه فرصتی برای نجات مادرش باقی نمونه؟ تقریبا همه مخالفان سقط جنین بی‌انصافی نمی‌کنن. میگن وقتی جان مادر در خطره استثناء باید قائل شد. باش. ولی عبارت جان مادر در خطره یا خطر جانی روی کاغذ خیلی روشن‌تر از اتاق بیمارستانه ها. باید به این پاسخ بدید. خطر چقدر از نظرتون باید قطعی شده باشه؟ 10%؟ 50%؟ 90%؟ کی از نظر شما قطعیه؟ کی از نظرتون خطر مرگه؟ آیا پزشک اجازه داره پیش از نزدیک شدن زن به مرگ اقدام بکنه؟ یا اول باید ثابت بکنه که مرگ تقریبا حتمیه بعد اقدام بکنه؟ وقتی قانون مجازات سنگین تعیین میکنه برای پزشک ممکنه محتاطانه ترین تصمیم برای سلامت بیمارش رو نگیره. ممکنه محتاطانه ترین تصمیم حقوقی برای ادامه فرآیند شغلی خودش رو بگیره. ولی بدن بیمار که نمیتونه منتظر بمونه تا دادگاه تشخیص بده و مشخص بکنه که چه میزان خطر به اندازه کافی خطرناک بوده. اگر مخالف سقط هستید، باید توضیح بدید چطور میشه از زندگی جنین دفاع کرد بدون اینکه زن برای اثبات استحقاق درمان اول به مرگ نزدیک بشه. پرونده دوم، کیت کاکس، سال 2023، آمریکا. در تگزاس باردار بود. آزمایش‌ها نشون دادن که جنینش مبتلا به تریزومی 18 است. یعنی تقریباً بدون شانس بقا، نه تحقیقاً، تقریباً. پزشکش درباره خطر ادامه بارداری برای سلامتی خودش و توان باروری آیندهش هشدار داده بود. خب قاعدتاً کیت هم مراجعه میکنه به دادگاه برای دریافت مجوز سقط. دادگاه در ابتدا به نفعش حکم میده، ولی دادستان کل تگزاس دخالت میکنه، مخالفت میکنه، پرونده رو میبره به دیوان عالی ایالت تگزاس. دیوان گفت برای استفاده از استثنای پزشکی باید بر مبنای قضاوت پزشکی معقول ثابت بشه که ادامه بارداری خطر جانی یا آسیب جدی جسمی ایجاد میکنه. رد کرد درخواست کیت رو. پیش از پایان این فرایند، کیت از ایالت تگزاس رفت جای دیگری که بتونه سقطش رو انجام بده. مخالف سقط ممکنه بگه که خب قانون استثنای پزشکی داشت، باید صبر میکرد که مشخص بشه ماجرا دیگه. ولی این پرونده دقیقاً همین مشکل رو نشون میده. اگه استثنا روشن بود، چرا زن، پزشک، دادستان و چند تا قاضی درباره معنای این استثنا با هم اختلاف نظر داشتن؟
پزشک میگفت این گونه هست، دادگاه میگفت هست، دادستان برد دیوان عالی ایالت، اونجا میگفتش صبر بکنید به نظر میاد هنوز قابل اثبات نیست. این مرزش کجاست؟ اگه پزشک تصمیم گیرنده است و پزشک باید این تشخیص رو بده، چرا برای انجام درمان باید از دادگاه اجازه گرفته بشه؟ اگر قاضی تصمیم گیرنده است، آیا قاضی باید تعیین بکنه که احتمال پارگی رحم یا از دست رفتن توان باروری مجدد به اندازه کافی جدی هست یا نه؟ کی باید انتخاب بکنه؟ اینجا دیگه مسئله فقط برای مخالفان سخت نیستا، برای موافقان هم سخت خواهد شد. چرا؟ فرض کنید احتمال زنده ماندن طولانی جنین بسیار پایین باشه ولی صفر نباشه. چه کسی حق داره بگه این احتمال اونقدر ناچیزه که دیگه ارزش ادامه دادن بارداری رو نداره؟ پزشک؟ مادر؟ دولت؟ کی میتونه بگه؟ آیا احتمال اندک زندگی زن رو موظف میکنه که خطر بزرگتری رو بپذیره؟ اینجا دیگه دعوا بین نجات جان و کشتن نیست، میان دو عدم قطعیته. احتمال زندگی جنین در برابر احتمال آسیب مادر. هر کس تصمیم بگیره ممکنه چیزی رو از دست بده. پرونده سوم رو خطاب به موافقین سقط جنین میگم. اگر سقط جنین حاصل از یک انتخاب زن ستیزانه باشه چی؟ یک کمی پیچیده است. فرض کنید زنی نمیخواد بارداریش رو ادامه بده صرفاً به این دلیل که جنینش دختره. نه جونش در خطره، نه جنین بیماره، ولی به واسطه سنت ها یا خودش یا خانواده فقط پسر میخواد. سازمان جهانی بهداشت و صندوق جمعیت سازمان ملل انتخاب جنسیت مبتنی بر ترجیح پسر رو یک رویه زیانبار دونسته. گزارش‌های سازمان ملل از میلیون‌ها زن و دختری سخن میگه که در نتیجه این مدل انتخاب‌ها و تبعیض‌ها عجیبه براتون ولی اساساً مفقود و ناپدیدن. اصلا کسی از سرنوشت اینها خبر نداره. حالا اگر میگید بدن زنه و تصمیمش به دیگران ارتباط نداره، آیا باید از سقط جنینی هم دفاع کنید که تنها دلیلش جنسیت جنین بوده؟ اگر پاسختون بله باشه با یک تناقض عجیب و غریب رو در رو خواهید بود. برای دفاع از آزادی زن دارید از انتخابی دفاع میکنید که نتیجهش حذف دختران به دلیل زن بودنه. اگر پاسختون نه و سقط جنسیت گزین از نظرتون باید ممنوع باشه، پرسشی که پیش میاد اینه: دولت چجوری باید دلیل واقعی یک زن برای سقط رو کشف بکنه؟ ازش بازجویی کنه، از خودش سوال کنه، از خانواده‌اش سوال کنه. اگه زن فقط بگه من آمادگی بچه دار شدن ندارم، چه کسی میتونه ثابت کنه که دلیل پنهانش جنسیت جنین نیست؟ پس موافق حد انتخاب هم باید مرزش رو مشخص کنه. آیا اختیار بدن شامل انتخاب‌های تبعیض‌آمیز هم میشود یا خیر؟ اگر نمیشه چه کسی باید بین انتخاب مشروع یا نامشروع قضاوت و داوری کنه؟ البته که مخالفین سقط جنین هم از این ماجرا راحت نمیتونن بیرون در برن و ممنوعیت سقط جنسیت گزین هم بدون مقابله با فرهنگی که دختر رو کم ارزش تر میدونه ممکنه فقط زن رو مجبور به تولد کودکی بکنه که تو همون خانواده با تبعیض، خشونت یا بی‌توجهی روبرو میشه. بنابراین مسئله فقط ابزار سقط نیست، نگاهیه که پیش از بارداری وجود داشته که بعد از ادامه تولد هم ادامه پیدا میکنه. شما هم از این پرونده راحت بیرون نخواهید اومد. پرونده 4 در فریکشن زون حق انتخابه. انتخاب این که چه نوع انسانی اجازه تولد داره. به پرونده هایدی کراتر برگردیم. سندروم دان داشت. اگر موافق حق انتخاب هستید، فرض کنید آزمایش نشون بده که خب جنین سندروم دان داره و زن بگه که توان یا تمایل بزرگ کردن همچین بچه‌ای رو نداره. آیا تصمیمش باید کاملا محترم باشه؟ اگر بله، وقتی هزاران خانواده به شکل مشابهی تصمیم بگیرن، آیا جامعه عملاً انسان‌هایی با یک ویژگی مشخص رو خط تولیدش رو متوقف نمی‌کنه، پیش از تولید همه رو حذف نمی‌کنه؟ آیا این انتخاب‌های کاملاً شخصی میتونه در مجموع
تلخه ولی نتیجه‌ای بسازه شبیه اصلاح نژادی، حتی اگر هیچ دولتی اون رو تحمیل نکرده باشه. شما به عنوان موافق باید به این فکر کنید. اگر مخالف سقط هم هستید برای شما چالش برانگیزه. اگر مخالف سقطید و میگید که این کودک حتما باید متولد بشه، حاضرید مسئولیت کامل نتیجه رو هم بپذیرید؟ یا نه؟ فقط تا لحظه تولد میپذیرید. مراقبت پزشکیش رو، آموزشش رو، حمایت مالی از خانواده‌اش رو، سالها مراقبتی رو که ممکنه پس از مرگ والدینش لازم داشته باشه رو میپذیرید مسئولیتش رو؟ و خیلی آسونه که جامعه به زنی بگه تو حق نداری به این بارداری پایان بدی. باید این بچه متولد شه. ولی بعد از تولد همون کودک بعد رو بکنی به اون خانواده بگی خب دیگه مشکلاتش مال خودتونه دیگه. من موظف بودم تا اینجا مراقب باشم که متولدش بکنید. اگر دفاع از زندگی فقط تا لحظه تولد ادامه داشته باشه، شما دارید واقعا از زندگی دفاع میکنید؟ یا فقط اجبار به تولد؟ پرونده 5 دیوانه کننده است. هنوز هم نقل محافل در رابطه با مفهوم سقط جنین، در رابطه با اختیار زن و مسئولیت مرده. پرونده متیو دوبی علیه ویلز. متیو دوبی یک پسری در دادگاه ادعا میکنه زنی باهاش رابطه داشته، ویلز، که بهش گفته بوده ناباروره و از پیشگیری استفاده میکنه. ولی زن باردار شده، اون بچه رو هم نگه داشته، کودک رو هم به دنیا آورده و رفته دادگاه دوبی رو موظف به پرداخت هزینه حمایت از فرزندش کرده. استدلالش این بود که اگر زن میتونه درباره ادامه یا پایان بارداری تصمیم بگیره، خب مردم باید بتونه پیش از تولد اعلام کنه پدر شدن رو نمیپذیره دیگه. متیو این رو از دادگاه خواست که اگر زن میتونه این ادعا رو بکنه، خب مردم باید قبلش بگه که نمیخواد بپذیره دیگه. چرا فقط زن میتونه این تصمیم رو بگیره؟ ولی دادگاه ردش کرد. پس از تولد دادگاه گفت کودکی وجود داره و دولت نسبت به تأمین نیازهاش مسئوله. کودک که نباید هزینه اختلاف والدینش رو بپردازه. از نظر حقوقی خب منطق روشنه دیگه. اینکه بالاخره بچه شماست، باید مسئولیتش رو بپذیرید. هر دو والد باید بپذیرن. ولی پرسش اخلاقیش واقعا هنوز باقیه. اگه رضایت زن به رابطه جنسی رضایت به مادر شدن نیست، آیا رضایت مرد به همون رابطه رضایت به پدر شدن و پذیرفتن همه مسئولیت‌های بعدی است؟ اگر پاسختون بله است که خب با یک معیار دوگانه روبروییم. البته که در پاسخ این استدلال هم بیان میشه که این عدم تقارن نتیجه اجتناب ناپذیر یک واقعیت زیستی است. چون زن باید تحمل کنه، زن باید باردار بشه، پس فقط اون میتونه درباره ادامه بارداریش تصمیم نهایی رو بگیره. ولی خب پس از تولد که دیگه موضوع اصلی بدن زن نیست، حقوق کودکه. در نتیجه مرد ممکنه در تصمیم نهایی اختیار نداشته باشه، ولی در نتیجهش مسئول دیگه. آیا این رو بی‌عدالتی علیه مرد تعریف میکنید؟ یا فقط این رو یک راه برای جلوگیری از بی‌عدالتی بزرگتر بر علیه کودک میدونید که هیچ کدوم از این تصمیم ها رو نگرفته؟ هیچ تقارنی اینجا کاملا ممکن نیست. زیست شناسی قدرت و مسئولیت رو برابر تقسیم نکردن اینجا. قانون هر طرف رو که انتخاب بکنه یه بخشی نابرابر باقی میمونه. به همین دلیل این پرونده مثل بمب صدا کرده. همونطور که میبینید مشکلی نیست که یک طرف از زندگی داره دفاع میکنه و طرف دیگه از مرگ. نه. هر دو طرف دارن میگن که از انسان دارن دفاع میکنن، ولی انسان متفاوتی رو در فریم برای دفاع کردن قرار میدن. مخالف سقط اون انسان رو ابتدا جنین میبینه، یه موجود کوچک وابسته بی صدا که ارزشش نباید به خواسته شدنش، به سلامتیش، به جنسیت یا توانایی‌هاش وابسته باشه. موافق حق انتخاب هم زن رو در این فریم به عنوان انسان در ابتدا قرار میده. یک انسان که کامل با بدن، تاریخ، آینده و حقوق مستقل باید باشه که نباید برای حفظ دیگری تبدیل به ابزار بشه. یکی از جهانی میترسه که توش قدرتمندان تعیین کنن کدوم زندگی ارزش ادامه پیدا کردن داره. یکی از جهانی میترسه که تو اون دولت تعیین بکنه بدن چه کسی باید برای ادامه زندگی یک فرد دیگه انتخاب بشه. هر دو ترس هم واقعی هن. و شاید دلیل اینکه این بحث تموم نمیشه هیچ وقت همینه. اینکه ما از یک تصمیم
دو چیز میخوایم از زندگی جنینی که هنوز صدایی نداره محافظت کنیم، همزمان اختیار انسانی که بدنش محل این زندگی هست رو هم از بین نبریم. میخوایم هیچ کودکی به خاطر معلولیت، به خاطر جنسیت یا به خاطر ناخواسته بودنش حذف نشه، ولی هیچ زنی هم به تحمل بارداری مجبور نشه که میتونه بدن، روان و آیندهش رو تغییر بده. میخوایم مرزی روشن برای آغاز حق زندگی پیدا بکنیم، ولی طبیعت اون مرز رو برای ما نکشیده. ما باید بکشیم. و مشکل اینه که این مرز رو هر جا بکشیم، انسان دیگری آن سوی خط پیدا میشه و میگه چرا من؟ چرا یه روز قبل؟ و چرا یه هفته بعد؟ چرا بدن فلانی؟ چرا زندگی من؟ شاید تا اینجا اپیزود منتظر بودید که یک نتیجه نهایی حاصل شه، ولی مشکل اینجاست که در فریکشن ما هیچ پاسخ قطعی نداریم و پاسخش رو موکول میکنیم به نظر شما. مشکل اینجاست که هیچ کدوم از جمله‌های قاطعی که تا الان بیان کردیم پاسخ تمام مسئله و پیچیدگی‌هاش نیست. اگه بگیم یک جنین از لحظه لقاح صاحب حق کامل زندگی، خب هنوز باید توضیح بدیم که چرا این حق به او اجازه میده بدن انسان دیگری رو برخلاف تمایلش ماها در اختیار داشته باشه. اگه بگیم زن اختیار داره بر بدنش و این اختیار تعیین کننده است، هنوز باید توضیح بدیم که خب این اختیار تا کجا ادامه داره، تو چه لحظه‌ای موجود درون بدن او بالاخره صاحب حق زیستن خواهد شد که دیگه نمیشه نادیدش گرفت. شاید اشتباه بشر هم از ابتدا همین بوده که دنبال یک پاسخ واحد برای تمام بارداری ها میگشته. انگار سخت در هفته 5 و پایان دادن به بارداری در هفته های آخری مسئله است. انگار بارداری حاصل از تجاوز با بارداری ناخواسته در یک رابطه رضایتمندانه هیچ تفاوتی نداره. وقتی میخوایم پاسخ بدیم به این سوال، انگار جنین سالم، جنین مبتلا به بیماری کشنده و بارداری که جون مادر رو تهدید میکنه، همه باید در یک جمله و یک قانون خلاصه و حل بشن. ولی خب واقعیت به این سادگی ها نیست. ممکنه کسی از حق انتخاب هم دفاع کنه، ولی همزمان معتقد باشه هر چقدر جنین بیشتر رشد میکنه، دلیل قوی تری برای پایان دادن به بارداری نیازه. ممکنه کسی جنین رو ارزشمند بدونه از آغاز، ولی در مورد تجاوز، خطر برای بیمار یا کشنده بودن این بارداری اجبار قانونی رو نپذیره. ممکنه کسی شخصا سخت رو انتخاب نکنه، ولی نخواد انتخاب خودش به قانونی اجباری برای دیگران تبدیل بشه. شاید یکی از مشکلات همین زبان مطلق ماست. اینکه ما میگیم زندگی از لحظه لقاح آغاز میشه، ولی زندگی زیستی خب تنهایی مشخص نمیکنه که حق کامل اخلاقی است که آغاز میشه. میگیم بدن من انتخاب من، ولی درون این بدن یک موجودی در حال رشده که اگه بارداری ادامه پیدا بکنه، روزی به انسانی تبدیل میشه که حق زندگیش دیگه محل اختلاف نیست. میگیم جنین کودکه، ولی در مراحل نخست خب هنوز بسیاری از ویژگی‌های انسانی رو نداره. میگیم جنین فقط بخشی از بدن زنه، یعنی خب این رو هم باید بپذیریم که ساختار ژنتیکی مستقلی داره. برای همیشه بخشی از بدن زن باقی نخواهد موند. هر کدوم از این جمله ها بله بخشی از حقیقت رو میگن، ولی همش رو نمیگن. بنابراین شاید پرسش واقعی نباشه که سقط جنین خوبه یا بد. احتمالاً برای بیشتر انسان‌ها سقط در بهترین حالت هم اتفاق مطلوبی نیست. حتی بسیاری از مدافعان حق سقط جنین هم آرزو دارن شرایطی وجود داشته باشه که زنان کمتر ناچار به این انتخاب بشن. این شرایط براشون پر اهمیت‌تر، دسترسی بهتر به پیشگیری، آموزش جنسی دقیق‌تر به طرفین، حمایت اقتصادی، امنیت در برابر خشونت خانگی. جامعه‌ای که مادر شدن رو به سقوط مالی و حذف آینده فرد تبدیل نکنه. شاید هدف انسانی صرفاً ممنوع کردن یا آزاد گذاشتن سقط جنین نباشه. شاید باید جهانی ساخت که تو اون تعداد کمتری از انسان‌ها اصلاً در برابر چنین انتخابی قرار بگیرن. یعنی قبلش بسترهای آماده شده باشه که فرد به این انتخاب نرسه. ولی خب این رو هم نمیتونیم نادیده بگیریم که در آرمان شهر هم شما نمیتونی پرونده های دشوار رو کاملا از بین ببری. هنوز تجاوز وجود خواهد داشت، هنوز بارداری های خطرناک وجود خواهد داشت، هنوز ناهنجاری های ژنتیکی و کشنده وجود خواهد داشت، هنوز انسان هایی که نمیتونن یا عامدانه نمیخوان که والد بشن، ولی بر حسب اتفاق ممکنه
مواجه بشن با این موقعیت وجود خواهند داشت و در اون لحظه باید تصمیم گرفته بشه. ادامه بارداری هم تصمیمه، پایان دادن به اون هم تصمیمه و هیچ کدومش تصمیم‌های بدون هزینه‌ای نیست. قانون حتی جایی که حق سقط جنین رو میده ناچار یک مرزی تعیین بکنه، همون مرزی که در اپیزود راجع به صحبت کردیم، ولی هر مرزی که تعیین بکنه هزینه داره. اگر مرز رو بیش از حد به ابتدای بارداری ببره ممکنه اختیار زن رو تقریبا از بین ببره. اگر مرز رو بیش از حد به انتهای بارداری ببره ممکنه ارزش موجودی رو نادیده بگیره که تفاوتش با یک نوزادی که الان متولد شده واقعاً به شدت اندکه. شاید مهمترین آزمون اخلاقی ما این وسط اینه که هنگام انتخاب این مرز هر طرف این ماجرا که ایستادیم فقط رنج طرفی رو نبینیم که بیشتر شبیه خودمونه. اگه زن نیستیم تصور نکنیم بارداری صرفاً 9 ماه صبر کردنه. اگه مردیم که خب هیچی، اگر حتی زنی هستیم که بارداری ناخواسته رو تجربه نکردیم خیلی راحت راجع به مسئولیت دیگران حکم صادر نکنیم. اگه هیچ وقت کودکی رو وسط سونوگرافی ندیدیم که برای تولدش انتظار کشیدیم تصور نکنیم جنین همیشه یک مفهوم پزشکیه. اگه هرگز مجبور نشدیم بین سلامت خودمون و ادامه یک بارداری تصمیم بگیریم از دور برای یک انسان دیگه شجاعت تجویز نکنیم. در انتها مسئولیت این دادگاه فکری اینه که شما رو با چند سوال سخت تنها بذاره و منتظر باشه که شما بهش پاسخ بدید. اگر مخالف سقط جنین هستید، آیا حاضرید برای حفظ زندگی یک جنین انسانی رو، حتی یک کودک قربانی تجاوز رو یا یک زن در معرض آسیب جدی بر اثر بارداری رو به ادامه بارداری مجبور بکنید و مسئولیت تمام پیامدهای جسمی، روانی و اقتصادی این اجبار رو بپذیرید؟ یا فقط از دور این رأی رو میدید؟ اگر موافق حق انتخاب برای سقط جنین هستید، سوال دشواری پیش روتونه. اگر جنین به مرحله‌ای رسیده باشه که میتونه درد رو تجربه کنه، خارج از رحم زنده بمونه یا حتی چند هفته فقط با تولد فاصله داشته باشه، آیا هنوز میتونید بگید تصمیم درباره پایان زندگی این جنین فقط به این دلیل که در بدن شما قرار داره یا در بدن یک زن قرار داره هیچ محدودیت اخلاقی نباید داشته باشه؟ سوال هم برای مردان دارم. اگر معتقدید چون بدن زنه تصمیم نهایی باید با او باشه، آیا حاضرید مسئولیت نتیجه تصمیمی رو بپذیرید که هیچ اختیار نهایی در اون نداشتید؟ و اگر معتقدید پدر هم باید در تصمیم گیری نقش داشته باشه، آیا حاضرید بپذیرید که خواست شما میتونه انسان دیگری رو مجبور بکنه بدنش رو ماه‌ها برخلاف میل خودش در اختیار یک بارداری بذاره؟ پاسختون رو در کامنت ها میخونم، چون فریکشن اینجوری کار میکنه. تا اپیزود بعد.